بده. خودت هم خاموش کردی نه؟ ببینم ساعتت آره الان، ولی ساعت چنده؟ 7 بعد از کجایی ظهر. اصلا؟ هلند. هلندی. درسته عالی. پویا خوشبخت، حالت چطوره؟ مرسی، ممنون، قربون شما آقای سهیل علوی. ما این عکس توی تلگرام شما و واتساپ شما رو ما توی وقتی که به اصطلاح یه گروهی داشتیم با ریحون زده بودیم که کارهای حالا مارکتینگ و اپشون رو اونجا به اصطلاح پیگیری می‌کردن بچه‌ها. این عکس شما من از اون موقع یادم بود که اه، فهمیدم دقیقاً با به کی اصطلاح با کی کی بود داری و من از صحبت کجا. میکنی؟ عکسم، آره عکسم آره بعد قدیمیه، خیلی وقت دست بهش نزدم. یاد اون توییت به اصطلاح جنجالی که به اصطلاح زمانی که از ایران رفتیم افتادم. من اون موقع دقیقاً یادم داور جشنواره به موبایل بودم، یعنی یکی از داوراش بود. به اصطلاح تو اون توییتر رو همون موقعی که ما توی بحث داوری و جشنواره و اینا بودیم زدیم. خیلی اه، بحث داغی پیش اومد واسه همین. اولش که مهشاد گفت سهیل، دقیقا یادم نیومد کدوم، ولی وقتی که اون عکس تلگرام رو دیدم دیگه دقیقا متوجه شدم که به اصطلاح این سهیل کدوم سهیل. ببین خیلی تلگرام هم خیلی جالبه، چون تو اگه نگاه بکنی معمولاً انقدر کانتکست سویچ کردیم، مثلا رفتیم رو اسلک توی بازه زمانی، یه دوره ایمیلات مثلا روی جیمیل شرکت بوده و از اون شرکت رفتی و اینا، خیلی اکسس به چت ها و هیستوری و این چیزای قدیم نیست. ولی تلگرام ماشاءالله نیست دقیقا. همه چیش زنده است، یعنی از زمان قدیم میتونی بری بکشی بیرون. وایس کالا هست، دقیقا. کانورسیشن ها هست، تمام اتچمنت ها هست. خیلی چیز عجیبی و جالبیه و اتفاقا داشتم به این فکر میکردم که عجب ریسورس پروپاگورسیه. یعنی ما یه آرکایو خیلی بزرگی از زمان قدیم داریم، یعنی تمام این گروه هایی که با شرکت های دیگه به صورت شیر درست کرده باشیم و کاری که داشتیم بعداً میکردیم. من هیچ طول دیگر رو ندارم که اصلا انقدر از آرکایو قدیمم هنوز برام در دسترس باشه. دقیقا. بعد یه مسئله هم که هست توی اینو من وقتی که اومدم اینجا خیلی باش برخوردم، این که مثلا اینجور سولوشن ها مثل مایکروسافت تیمز، اسلک مثلا، حالا ترایب، حتی اینا به اصطلاح نکته که دارن که سعی میکنن خیلی از هم دور باشن. یعنی مثلا وقتی که خیلی زمانهای گذشته مایکروسافت تیمز با گوگل کلندر اینتگریشن نداشت، بعد مثلا ملت رفته بودن یه سری اینتگریشن ساخته بودن دست و پا شکسته که تو مثلا داری تو گوگل کلندر میتینگ ست میکنی بتونی میتینگر تو مایکروسافت تیمز هم داشته باشی. این وسط تلگرام یه جورایی به اصطلاح میدونی نقطه مونده که ثابت بوده همیشه. یعنی معمولا شرکت ها یه تکنولوژی به یه تکنولوژی دیگه، مثلا یه نفری میپره مثلا یه شرکتی به شرکت دیگه، کلا دنیا عوض میشه. ولی اینکه یه به اصطلاح پلتفرمی شده که این وسط مونده بین همه به اصطلاح کاربرا، این خودش خیلی چیز توجهی داره. و معمولا مثلا یکی از کارهایی که ما میکنیم توی شرکتمون اینه که سعی میکنیم این اینتگریشن ها رو معنی دارش بکنیم. یعنی مثلا مشتری داریم که مثلا مایکروسافت کار میکنه واسه فروشش، اونور هاب اسپات کار میکنه واسه مارکتینگش، چون تیماشون هندی ترن باهاش. بعد مثلا ما سعی میکنیم که یه جوری این وسط اینتگریشن درست بکنیم واسه یه به اصطلاح که بتونن توی مارکتینگ با فروش رو داده های ما مثلا خوب‌تر کار کنن و ببین اینها. حالا اینی که حالا یهو من پریدم تو نه، سولوشن. ولی خوب داری میای، به خاطر اینکه چون دقیقاً این موضوع هم ما خیلی راجعش بحث میکنیم و توی کمپانی خودمون هم مثلا داریم. خب قدیم اگه یاد باشه توی ایران خیلی طول خاصی استفاده نمی کردیم، همین تلگرام بود که واقعا هم پاورفول بود، یعنی تو خفنیه واقعا تلگرام. ولی خب آره باید هی واقعا. شروع میکردی برای هر کسی یه گروپ میساختی، بعد اینا رو اینوایت میکردی، اینا رو اینوایت میکردی، چون همه تلگرامو داشتن. اینجا خب چون همه دقیقا. معمولا توی شرکت ها همه توی اسلک هستن، اسلک هم یه فیچر جدیدی داره، جدید که نسبتا فکر کنم یه سال هست اومده، به اسم اسلک کانکت، که تو میتونی یک سری یه اتاق مشترکی بسازی، یه سری چنل مشترک بسازی با بچهای تو و بچهای اونا، ولی تو اسلک این اتفاق میفته. دقیقا. بعد ما یکی از کلاینت های ترایبمون ایسوسه، ما فقط به خاطر اونا مجبوریم مایکروسافت تیمز استفاده کنیم. بعد یواش یواش ولی اتفاقا خوبه آدم درک بکنه که مثلا، چون همیشه خیلی سوال دارن که آقا اگر اسلک هست چرا مثلا این همه کمپانی رقیب دیگه هم هستن، چرا باید بری دوره یکی دیگه بسازی؟ و بعدن که بهرهش هم میری و اینا، و مثلا تو دنیای اینترپرایز و بیزینس های بی تو بی و این شکلی، مثلا خیلی از کمپانی‌ها اصلا توی اجازه ندارن از اسلک استفاده کنن.
مثلا کمپانیایی که مثلا توی دقیقا آسیا هستن و مثلا اسلک کمپانی امریکاییه و بحث مثلا قرارداد دیتا رزیدنسیشون هست، آقا من چتای ایمپلویای من رو کدوم سرور داره قرار میگیره، میدونی؟ و مثلا کسایی که دقیقا مثلا ایسوس و اینا که تایوان و اینجا هستن اصلا اجازه ندارن بیان روی مثلا یه سرویسی که آمریکاییه، به خاطر اینکه مثلا دیتا رزیدنسیش دقیقا معلوم نیست. بعد همه اون وقت بخواد بریم روی مایکروسافت تیمزن. و ما مثلا خودمون هم این داستان رو ترایل دقیقا داشتیم، یعنی مثلا تو بیزنس، توی مثلا پلن‌های انترپرایزمون باید بهشون اجازه بدیم که لوکیشن فیزیکلی هاستینگ دیتا هاشون رو بتونن انتخاب بکنن. تو انتخاب بکنی که آقا من میخوام دقیقا دیتام نمیخوام روی سرورهای مثلا آمریکا رو اسلک باشه. و مخصوصا که الان هم حساسیت این قضیه اخیراً هم خیلی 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 بیشتر شده. و یا همین بحث اینتگریشنی که داری انجام میدی، مثلا مایکروسافت یه مقداری خیلی اکسکلوسیویتی و خیلی بیشتر روش قفله، سعی میکنه همه چی رو توی اکوسیستم خودش بخواد نگه داره که طول خیلی. ولی واقعا من اسلک و مایکروسافت تیم رو با هم مقایسه میکنم، اصلا مایکروسافت کثافته واقعا، یعنی اصلا این کاره واقعا. نیستن. هر کاریش میکنن. خیلی کمپانی خفنن ها، ولی این ترمز اف دیزاین و آره. یو ایکس و اینا اصلا باور ندارن. نه که حالا این کار نیستن، یعنی باور آره. ندارن. این داستان مایکروسافت تیمز هم اینطوری شده مثل ما دقیقاً که حالا شما فقط ایسوزه، ما تقریبا 90% مشتریامون تو تیمزن. خب اینا داستانشون این بود که به خاطر مسائل سکیوریتی، یعنی حالتهایی که تو سکیوریتی استراتژی خودشون دارن، سولوشن هایی که گشتن و دیدن و اینا، مثلا مایکروسافت با همش مچ بوده. خب خیلی از اینا هم از آوتلوک اومدن دیگه، یعنی مثلا بگم حالا 90% تیمز استفاده میکنن، 99% آوتلوک استفاده میکنن، خود اپش هم استفاده میکنن، وبسایتش هم. و یه چیزی شده که مثلا این وسط سکیوریتی گیر داده که آقا حتما مثلا باید این آپشن ها رو داشته باشه، شیر دایرکتوری و اینا مثلا اینطوری باشه واسه شرکت ما، و حتما مثلا شما تنها سولوشنی که میتونید استفاده کنین اینه. حتی مثلا ما اون موقعی که حالا لایسنس تیمز رو نداشتیم، چون معمولا ما اگه چون نداشته باشه لایسنسشو، باید بخوای از طرف مقابل که واسه اینویتیشن بفرسته، و خب یکم کاستومر ساکسسای ما اینجوری راحت نبودن با این مسئله، به خاطر مجبور شدیم یه لایسنس مایکروسافت تیمز بگیریم واسهشون. به خاطر همین کلا این مسئله که این یه پلتفرم دیگه بود و مثلا ما خودمون تو شرکت داشتیم جی سوت استفاده می‌کردیم، این دوتا با هم راحت الاین نمی‌شدن. تازه دست و پا شکسته دارن سعی می‌کنن اینو به هم بچسبونن. ولی خب مایکروسافت هر چی که داره یه کاستمر بیس خیلی منطقی داره، یه به اصطلاح قدرتی تو سکیوریتی داره. این شرکت ها خیلی راحت میتونن سکیوریتی هاشون رو با مایکروسافت مچ بکنن، چیزی که مثلا تو AWS یا مثلا توی گوگل کلا جی سود خیلی سخت میشه پیداش کرد. هست نه اینکه نباشه، ولی کلا مدلش یه جور دیگه است. اون کسی که این پالیسی ها رو میذاره بعد بره یادش بگیره. واسه همین دیگه همشون چسبیدن به تو این مسئله حداقل به مایکروسافت، اونجا ببین که اینی که داری میگی حالا مثلا تو بازار ما هست. من این فکر کنم این چارت اینه، من اسکرینمو شیر کردم میبینی. ببین یه آره آره بحثی هم آره. اتفاقا راجع به این بود که کیفیت با دیستریبیوشن فرقش چیه. و خب اسلک واقعا مارکت رو گرفته بود دیگه، یعنی وقتی داشتی نگاه بله میکردی اسلک همینطوری از قدیم داشته همینجوری شروع میکرده، داشته رشد میکرده، بعد مایکروسافت تیم میاد یهو شروع میکنه به توی اون اکوسیستم همه آفیس همه رو قفل میکنه که بیا مثلا فکر کنم این خیلی بهتره. اسلک همینجوری داشته خیلی رشد خیلی معقول و خطی و داشته همینجوری داشته به 12 میلیون نفر میرفته. بعد یهو مایکروسافت تیم میاد یهو رشد میکنه تو اکوسیستم خودش، یعنی یهو تو سال 2020 که اسلک 12 میلیون یوزر بیس داشته، یهو مایکروسافت تیم 75 میلیون یوزر بیس میگیره. یعنی اصلا این نابرابری بازی رو هم نشون میده، و این که نشون میده که مثلا تو آره لزوما حتی دقیقا. کیفیتت هم خیلی بالا باشه و خیلی هم اشغال بکنی و اینا، باز فرق نمیکنه. دیستریبیوشن اگه دستت باشه باز تو برنده بازی هستی، باز با یه پروداکت احمقانه تر حتی. دقیقا دقیقا. و حالا هم که به اصطلاح سیلز فورس اسلک رو خریده، به نظر من باز یکم نوشدارو پس از مرگ آره سهرابه. یعنی آفرین. اینکه تیمز بازی برده الان دیگه، الان بازی دست تیمز. من حالا بیشتر صحبت من روی انترپرایز هاست، یعنی مثلا شرکت های اینوویتیو و استارتاپ ها و حالا شرکت های کوچیکتر یکم واسه شون میک سنس میکنه همچنان حتی پلن فری استک برن جلو. ولی اون ور قضیه مایکروسافت بازی رو تو انترپرایز برده، به هیچ کم نمیده. یعنی دیگه آخه میک ولی سنس هم سمت ما نمیکنه، پول میدونی کسی یعنی. استفاده نمیکنه مایکروسافت
مایکروسافت تیمز این من ندیدم، یعنی مثلا من حتی چرا تو شرکت‌های اتفاقا خیلی کورپریتی دیدم، ولی مثلا تو کسایی که ما داریم باهاشون خیلی کار میکنیم و اینا، من مایکروسافت تیمز به غیر کمپانی ایسوس به تور من نخورده. میدونم کمپانی دیگه کار میکنن ها. مثلا خود سیلز فورس جالبه داری میگی الان مثلا یه چیزی من که دوستام سیلز فورس کار میکنه داشتم چند وقت پیش صحبت میکردم، تو مایکروسافت تیم رو لپتاپش باز بود، ولی الان که دارم فکر میکنم که سیلز فورس رو که اسلک خرید چرا روی تیمز بودم بس. آخه اسلک هم یکم میدونید فیچرهای ویدیویش همچنان مچور نشده. بعد تو توی مایکروسافت تیمز فقط بحث چیزو نداری، فقط بحث اینو نداری که چند نفر بتونن همدیگه رو ببینن. یه سری چیزا هست، مثلا اینا میخوان با هم یه سری فایل شیر کنن، اینا میخوان با هم یه سری مراودات متنی و پیامی، اصلا توانایی اینویتیشن فرستادن داشته باشن، که اینا جزء فیچرهای شیر دایرکتوری مایکروسافت تیمز. یعنی یه هنری که کرده اینه که خیلی قشنگ این تیمز رو چسبونده به شیر دایرکتوریش که اینا بتونن راحت مثلا پرمیشن ها رو به اصطلاح ادیت بکنن و بتونن مطابق اون چیزی که خود سکیوریتیشون داره پیش برن. خب بعد SSO هم داره دیگه، یعنی به اصطلاح تو دیگه لازم نیستش چند تا جا مثلا لاگین باشه، همونو به اصطلاح روی لپتاپی که مثلا شرکت بهت داده رو همون مثلا همه چیز هست و همونجا بدون اینکه چند تا جا بخوای لاگین بشی کارتو انجام میدی. همه اینو دست سینگل ساین دقیقاً همه اینو دست به دست هم میده که به اصطلاح دقیقاً زمان به موقع که کرونا پیکش شد به اصطلاح پروداکتی که حالا میگم تمرکز اینترپرایز استارتاپ ها این اصلا بحث است، پروداکتی که به اصطلاح آماده است واسه اینکه کمپانی‌ها بتونن با خیال راحت بدون ریسک روش جمع کنن، اینا همش دست به دست هم داده که مایکروسافت تیمز بیاد بالا. اتفاقا حالا تو صنعت ما هم این مسئله هست. ما شرکتی داریم به اسم لکسیس نکسیس. این مثلا کارش اینه که به اصطلاح دیتا پتنت‌ها و اینتלקچوال پراپرتی ها اینا رو به اصطلاح توی پلتفرم جمع کرده و خیلی شسته رفته میده دست مثلا مشتری. اینا همشون این پلتفرم یکی از پلتفرم‌های شرکت بزرگتریه به اسم RLEX یا رلکس بهش میگن تو بیزنس ما، که مثلا پابلیشرهای علمی مثل الزویه رو اینها هم به اصطلاح تحت یعنی مالکیت این شرکت هم. بزرگترین اینتלקچوال پراپرتی هولدر دنیاست از بابت تعداد. اینها به اصطلاح خب پلتفرم خیلی مشابه لکسس نکس زیاده و حتی خیلی هاشون مجانیه، فریه، یعنی در دسترسه. ولی اون دایرکتوره که میخواد اینو سفارش بده، این یه نکته بود که ما تو صنعت مثلا بعد یه سال فهمیدیم واسهش فرق نمیکنه که حالا مثلا 2 تا فیچر اضافه تر داشته باشی، ارزون تر باشه اینها. میگه آقا من من الان مثلا چه میدونم 100 نفر 1000 نفر دارن زیر دست من کار میکنن، این ریسک نداشته باشه واسه من. یعنی من اونجا که مثلا دارم یه ریپورتی رو امضا میکنم اون بالاش نوشته لکسیس نکسیس، میگم خب آقا یه پلتفرمی مثلا 10 ساله داره کار میکنه، شناخته شده بازار، 2 میلیون یورو هم مثلا سالیانه لایسنسشه. خب ولی من اینو دارم امضا میکنم، یه کسی من نمیگه که آقا از کجا مطمئن بودی این درسته یا نه، میگم دیتا لکسیس نکسیسه. خب اینم دقیقاً توی صنعت ما هم دقیقاً این اتفاق افتاده. یعنی اینطوریه که یه جایی اینا به این نگاه نمی‌کنن که تو چقدر فیچر میدی، چقدر مثلا کولی، چقدر مثلا نگاه میکنن که چقدر واسهشون ریسک داره این کار، چقدر مثلا ممکنه که ببره تصمیمشون رو ببره زیر سوال. یکی از دلایلی که مثلا احتمالاً شنیدی این مکنزی هم خیلی مثلا مشتری داره و مشتری خیلی سرویسش گرونه همینه. میگه خب دادی مکنزی انجام داد، حالا اگه اشتباه شده باشه خب مکنزی اشتباه کرده، ما اشتباه نکردیم، ما بهترین تصمیم رو گرفت. اینجا یکم به اصطلاح نکته‌ای که مثلا خیلی‌ها تو وقتی میخوان میان تو کسب و کار اینو رعایت نمیکنه. یعنی مثلا صنعتشون رو به ذات نمیشناسن. مثلا طرف یه جایی یه چیزی شنیده، مثلا دیده که او مثلا این چه پرابلم مثلا مشتیه، چه سولوشنی هم نیست توش، من مثلا بپرم روش و سولوشن بدم بیرون و مثلا بازار بگیرم. ولی خب یه جاهایی اگه واقعا اون صنعت و اون شرکتایی که میخوان مشتری آدم بشن آدم نشناسه به ذات، حداقل من مثلا پیشنهادم این بود که دوستان داشتم صحبت میکردم، یه سال حداقل برو یه جای کدومشون کار کن، ببین اصلا کالچر چه شکلیه. چون خیلی مثلا از این استارتاپ به اون استارتاپ میپرن و موقعی که میخوان به اصطلاح خروجی کار رو بگیرن یا خودشون یه شرکت بزنن، این قسمت رو رعایت نمی‌کنن که آقا اگه واسه انترپرایز سولوشن میدی انترپرایز رو بشناس، یعنی بدون که اونور قضیه چه اتفاقی داره میفته، چه شکلی تصمیم گیری میشه،
و بعد مثلا واسش سولوشن بده. شاید مثلا یکی از این پلتفرم‌ها یه حرکت جالبی که زده بود، رفته بود خودش اصلا هیچ سایت و هیچ چیزی نداشت، خب رفته بود چسبیده بود به یه سولوشنی که مثلا به انترپرایز خوب میفروشه، یه باندلی بود که مثلا اگه این باندل رو بخرید این سولوشن هم مثلا توش داره. اصلا سیلزش ترکونده بود. یعنی مثلا یه چیزی بود که خیلی عجیب بود که بدون هیچ سایت و بدون هیچ هزینه مارکتینگ، حتی با یه درصد افیلیشن خوب به اون سولوشن تونسته بود مثلا رازشون بکنه. مثلا این نکته‌هایی که داری میگی الان خیلی جالبه، چون هم نکته‌ایه که من الان تو روزمره خیلی باش درگیرم، بحث انترپرایز. و خب به واسطه این که مثلا سافرمون هم انترپرایزه، یعنی الان حداقل تارگت ما انترپرایزه و خب مثلا با انترپرایز پرووایدرهای دیگه هم در ارتباطیم، این حرفایی که داری میگی رو من عمیقاً دارم با پوست و استخون درکشون میکنم. یکی از اتفاقایی که میفته اول از همه اینه که من اتفاقا یه توییتی هم چند وقت پیش زدم، یکی از مشکلات سافرهای اینترپرایز اینه که معمولا سافرهای اینترپرایز رو میسازن برای اینکه بفروشن، نه برای اینکه استفاده بشه. یعنی معمولا اون کسایی که سافر اینترپرایز رو دارن درست میکنن برای اینکه یه سافری رو بفروشن دارن این کارو میکنن، تا اینکه واقعا به قول تو مشتری رو فهمیده باشن، بخوام ببینم مشکلش چیه. یه سوال خیلی جالبی هم یه بار یادم توی همون کنفرانسی که D4 بود فکر میکنم، از استیو جابز پرسیدن که شما چرا فوکستون رو روی انترپرایز نمیذارین، و نسبت به کاراکتری که مثلا شرکت اپل هم داشت، استیو جابز یه جواب خیلی باحالی داد که برای من واقعا خیلی میک سنس میکنه و الانم دارم همچنان میبینمش. میگه مشکل سافر انترپرایز اینه که یه نفر یه درخواستی داره، اون درخواست رو میده به یه نفر دیگه که بره یه سافری انتخاب بکنه برای یکی استفاده کنه که اونم قرار نیست استفاده کنه. گفت یعنی هیچکی نمیدونه کی چی میخواد بگیره، یعنی تصمیم گیرنده این که از چه سافری استفاده بکنیم یکی دیگه است، یکی دیگه قرار استفادهش بکنه، یکی دیگه قرار ساین بکنه که بعد از این اجازه داریم از این سافر استفاده بکنیم و نمیدونی مشتریت کیه. یعنی مثلا آرگومنت استیو جابز این بود که بهترین مشتری ما همین خریدارای ما که با کیف پولشون رو با خرید کردن دارن به ما فیدبک میدن کاری که داریم میکنیم درسته یا نیست. ولی تو انترپرایز فهمیدن این که کاری که داریم میکنیم درسته یا نه معلوم نیست. و معمولا پروداکت های انترپرایز رو فقط داری لیست میکنی، فیچر لیست میکنی، میدونی مثلا قرار نیست استفاده بشه ها. یعنی ما واقعا ما خودمون تو ترایب داریم، یعنی ما مثلا بعضی موقع ترایب داریم که آقا مثلا تیم سلز میاد به ما میگه آقا این فیچر رو ما باید توی حداقل پرزنتیشنمون داشته باشیم. میگم خب این که کار داره، اینو ما باید بریم درست قشنگ بریم بررسی کنیم بسازیمش و اینا. میگه حالا فعلا بزن، اینا قرار نیست استفاده هم بکنن، ولی اینا تو اون لیسته باید تو اون لیست کریتریایی که دارن انتخاب میکنن که سافر رو بخرن این باشه. بذارین اصلا بذار کارم دکمه‌شو بذار، اصلا گذاشتم کار نکرد. و این یه نکته‌های خوب داره، یه نکته‌های بد داره. به نظر من نکته سافر انترپرایز، اولا که به نظر من ایران اتفاقاً بهترین مارکت برای سافرهای انترپرایز بود. مثلا حالا ما اون موقع خب اون دوره که ما شروع کردیم، خب ما به خاطر اینکه رفتیم گلای قضیه رو برداشتیم دیگه، مثلا ورتیکالایی که اصلا هنوز دست نخورده بود. تو خب وقتی میری کره ماه، تو میری اداره بانک رو برمی‌داری و اداره برق رو برمی‌داری و اداره آب و گاز رو برمی‌داری و اینا. ولی لول بعدیش یا حتی بهترش و سیفترش همین انترپرایزها بودن. میدونیم انترپرایزها به خاطر خوبیش، به خاطر همین حرفایی که الان با هم زدیم، مثلا تجربه‌ای که مثلا ما تو رشدمون تو ترایب کردیم، یکی این که خیلی قفل باگ و ماگ و اینا نیستن، چون اون کسی هم که داره از سافرت استفاده میکنه براش مهم نیست. یکی دیگه دستور داده این سافر رو بخرین، اونم داره استفاده میکنه، دوبارم ریپورت بده. ولی مثلا یه مشتری کانسیومر یه باگ ببینه اینجوری که خدافظ من رفتم. میدونی یعنی اون احساس قفلی رو پروداکتت ندارن که آقا اینجاش اینجوریه، بعد درخواستم اونقدر ندارن. یعنی ما واقعا بعضی موقع مثلا اصلا سگمنت کردیم که کسایی که مثلا ان یوزر ترایون، مثل کریئتورها، مثل کسایی که میخوان کامیونیتی بسازن، از بیزنسشون پول در نمیارن، اینا اتفاقا تو مخترینن. یا رو 1000 تا فیچر میخواد، اکسپکتیشن بالا داره ان یوزر. میدونی کسی که داره نتفلیکس رو داره با 7-8 دلار توی ماه داره میگیره و این همه سرویس داره تو ماه میگیره و پروداکت‌های خیلی فوق‌العاده پرفکت شده و اینا، خیلی اکسپکتیشنش بالاست. میدونی و خودش هم چون داره از اون طول استفاده میکنه خیلی قور میزنه. اتفاقا مثلا ما یکی از جایی که احساس میکردیم تصمیم درستی گرفتیم این بود که اول رفتیم سمت انترپرایز، شروع کردیم واقعا شناخت نیازهای کمپانی ها. یعنی تو اگه نیازهای یک کمپانی رو درک بکنی، یواش یواش به نیازهای حالا تیمای کوچیک‌تر و اشخاص و اینا میتونی برسی. خیلی سخت‌تره ولی بخوای از نیاز شخص و اند یوزر شروع کنی بعد به نیازهای کمپانی برسی.
و من فکر کنم مایکروسافت هم این انتخاب کرد. گفت مایکروسافت گفت من میخوام تو بمونم تو دنیای انترپرایز و یو ایکس و یو آی حالا به اون شدت برام مهم نیست، چون هر کاریش بکنی دردم بکشه they have to get over it. میدونی یعنی اون کسایی که مثلا مایکروسافت فکر کنم که از آرگومنت اینجوری نیست که با این همه پول و اینا یو ایکس و یو آی نفهمه که، ولی اینجوری که آقا مجبورن دیگه، یعنی من وقتمو میذارم رو فیچرها، یارو دردم بکشه بره توشم باید یارو مثلا اینو استفاده بکنه. میدونی و یه مقداری به تو یه قدرت خطای بیشتری بهت میده. میدونی یعنی وقتی میری سمت انترپرایز یه مقداری فریدام بیشتری برای اکسپلور کردن داری، چرنت کمتره، مشتریت کمتر ریزش میکنه خیلی. چون پولا رو هم یه ساله گرفتی معمولا. میدونی چون زدی یعنی مثلا پول یه سالو گرفتی، بعدش هم ماشاءالله کمپانی رو فاند میکنی. یعنی مثلا هی بخوای مثلا بری با $1 $2 $3 هی پر یوزر مثلا بخوای پول دراری، یهو مثلا تو سافرهای انترپرایز مثلا یه 70 80 100 هزار دلار تو سالی از یه مشتری میگیری و واقعا یه پروداکت در داغون هم حالا نسبتا بهش میدی تا شروع کنی بسازی، ریکوایرمنتاش هم داری میگیری. و یعنی مثلا ما اتفاقا وقتی دیل ایسوس رو ما گرفتیم، چون ترایب روی تمام این فونای یه سری فونای خیلی پاورفول گیمینگ ساخته که اصلا چیز عجیب غریبیه، رم بالا، سی پی یو خیلی قوی، باتری قوی، اصلا چیز عجیب غریبیه. و بعد ترایب رو همینا پرینستالده به عنوان کامیونیتی ایسوس. و موقعی که ما داشتیم، برای ما هم سوال بود که ایسوس چرا ما رو داره انتخاب میکنه وقتی میتونه بره یه طول مچرتر انتخاب بکنه. بعد یه حالت وین وین بود. میدونی اونا یه حالتی میخواستن که کلی کاستومایزیشن داشتن و خودشون دیزاین کردن، میدونن چی میخوان، واسه همین بیشتر شبیه دنبال یه دف شاپ تور بودن، یعنی دنبال یکم کاستم ورک بودن و پولش هم داشتن و کمپانیایی که بزرگتر خب اون کارو نمیکردن طرف کاستم ورک و ما هم کاستم ورک نمیدادیم، ولی هنوز توی ولیدیشن مارکت بودیم و برای ما هم خیلی خوب بود که با یه مشتری مثل ایسوس بریم که یاد بگیریم که نیازهای یه شرکت بزرگ چیه و پول هم ازشون گنده بگیریم، یعنی هم ازشون پول بگیریم خودمون رو فاند بکنیم، هم شروع کنیم ازشون یاد گرفتن که چه فیچرایی میخوان. اونا هم ما رو دارن به عنوان یه دیو شاپ تور ارزونتر استفاده میکنن چون از سافر از سرویس داریم ما رو استفاده میکنه و یه حالت وین وین خیلی خوبی بود رفتن سمت انترپرایز. و بعد توی انترپرایز تازه میفهمی که چقدر سوراخ وجود داره. میدونی یعنی تمام این ورک فلو رو که میبینی آقا من مثلا میخوام این کارو، همین الان این پادکستی که من دارم با تو ریکورد میکنم، من وقتی شروع کردم پادکست ضبط کردن تازه ایده های این که تو دنیای پادکست چقدر سوراخ هست میشه پر کرد. اینی که میخوام با یه نفر صحبت بکنم کیفیت ریکوردینگامون روی زوم و اینا پایینه، بعد یه استارتاپ دیگه اومد گفت خب باشه من لوکال ریکوردینگاتو میگیرم، یعنی الان من و تو داریم با هم صحبت میکنیم، این فایلی نیست که من به عنوان آوتپوت استفاده خواهم کرد، لوکال ریکوردینگی که الان رو کامپیوتر تو لوکال داره ریکورد میشه داره آپلود میشه و بعد من اون استفاده میکنم. بعد یواش یواش شروع میکرد، مثلا حالا شروع کرد تو حالا بعدن باید پادکستی که ضبط کردی و میبری تو پریمیری، توی فاینال کات پروی اونجا ادیت میکردی، یواش یواش داره تمام این ورک فلو رو داره درک میکنه و همه رو داره میاره تو این انترپرایز سافره. و تو تا زمانی که واقعا وارد اون کار نشی، وارد بازی نشی، این سوراخ‌ها رو پیدا نمی‌کنی، یعنی واقعا نمیتونی بشین رو مبل راجع به ایده فکر بکنی. به هیچ وجه. این مسئله هم که میگی کاملا ولیده. یه مثالی که من وقتی که حالا جوین شدم به این شرکت همیشه تو ذهنم بود، توضیح از شرکتی که داری کار می‌کنی میدی الان چیکار داری می‌کنی؟ به اصطلاح من از کجا بگم، شرکتی که ما کار میکنیم در واقع یک شرکت دیتا پرووایدر هست واسه ساینتیفیک مارکت، یعنی شرکت هایی که فروشنده هستند به بازار علم، حالا ساینتیفیک مارکت میشه های تک، آکادمیا، به اصطلاح از اینجور دست، حالا مثلا لایف ساینس، شرکت هایی که در واقع خریدارشون دانشمندان، یعنی به دانشمندان میفروشن. ما به این شرکت ها داده ها رو میدیم، از دنیا اسکریپ میکنیم، دانلود میکنیم، بعد با هوش مصنوعی اینا رو به صورت دیسامبیگویتشون میکنیم و در قالب یه پلتفرمی و یه سری اینتگریشنی میدیم به این شرکت ها، میفروشیم به این شرکت ها، کسایی که مشتریاشون دانشمندا هستن. اسمش هم حالا سایت تو دیته، اسمش خیلی مهم نیست، کاری که میکنم مهمه، چون کسایی که میبینن اینو عمرن اگه تو این شرکت کار کنه، یعنی اون خیلی مشتری ایرانی کم داریم، بعد مثلا تو هر 300 تا یه نفری که مثلا هیچ وقت ایران نرفته مشتری ماست. و خودت اونجا چی کار میکنی؟ یعنی خودت اسکیل ست خودت و تایتل خودت چیه؟ من
یه جورایی اول با در واقع تایتل CMO اومدم. حالا CMO که میگم توی شرکت ما سی لول اونقدی هایرارکی نداره. خیلی کسی که هر چه مارکتینگ داری برو پیش پویا اینطوری. به اصطلاح تو بخش مارکتینگ اومدم. کاری که انجام دادم این بود که کلا پروسه مارکتینگ اتوماسیون رو راه انداختم از 0 تا 100 شو که به اصطلاح دیگه بتونم بدون هیچ نگرانی بگم که مثلا یه سری فرآیندایی که فروش نیاز داره، یه سری فرآیندایی که کلا برند اورنس وجود داره رو ما میتونیم اتوماسیون بدون اینکه هزینه بکنیم اونقدری که مثلا یه چند نفر مارکتینگ منیجر کامیونیکیشن اسپشیالیست بگیریم، اینا همه از اون طریق انجام بشه. بعد دیدن که خب اوکی من سکند فاوندرم، یعنی مثلا قبلا یه کاری کردم تو ایران مثلا اسم سیوپ و مثلا تجربهشو دارم. یه سری کار ادمنستریشن هم دادم به من چون تا اون موقعی بود که دیگه کرونا داشت همه رو جمع می‌کرد، آفیس رو جمع می‌کردیم و بریم. گفتن خب اوکی تو کار ادمنستریشن هم سرت میشه، مالی سرت میشه و اینا، بیا اینم مثلا این کارهای مثلا بوک کیپر ما هم تو مدیریت کن. دو تا بوک کیپر داریم تو شرکت بود اینا. بعد گذشت خب مثلا من مارکتینگ و ادمنستریشن دستم بود. دیدن که خب اوکی مثلا تو پروداکت چقدر سرت میشه. مثلا حالا من کارم به عنوان برنامه‌نویس شروع کردم مثلا حدود 12 سال 13 سال پیش و بعد حالا تو سیباپ هم دیگه تقریبا هم برنامه‌نویس بودم، هم سرور منیجر بودم، هم مدیر مارکتینگ کار میکردم، هم مالی کار میکردم، در نهایت مدیر عامل بودم. یعنی این سه رو مثلا تو این شرکت اینا هم دیدن و گفتن که خب اوکی تو پروداکت خیلی خوب سرت میشه، نتورک هم خیلی خوب داری، میتونی پروداکت اجایل دیولپ کنی، بیا پروداکت هم بدیم دست تو. یعنی نه اینکه خودم بشینم برنامه‌نویسی کنم، یعنی اینکه اسپرینت بچین، مثلا اولویت بندی کن، کاستمر فیدبک بگیر، یوزر تست بگیر، از اینجور کارا. یعنی دیگه الان هر کی که راجع به مارکتینگ یا ادمنستریشن یا پروداکت کار داره میدم، یه جوری لیت فاوندر شدم اینجا، یعنی لیت کوفاندر شدم. یعنی شرکت وقتی که من اومدم یه راند اینوستمنت داشت میگرفت، فیل شد تو اون راند اینوستمنتش، ما مجبور شد یه عالمه از کارکناشو بریزه بیرون و مثلا تو دوران کرونا هم یعنی همه اینا خیلی ربط به کرونا داره، چون شرکت اونقدی بزرگ نبود که بتونه مثلا رو پای خودش وایسه و تازه داشت یه اینوستمنت سریز ای میگرفت و به اصطلاح اون فیل شد و خیلی هم ناجور فیل شد. یعنی مثلا همه کار رو انجام شد، دو دیلیجنس انجام شد، یهو سرمایه‌گذار گفت نمی‌کنم. و بعدش به اصطلاح ما تونستیم شرکت رو سروایو بکنیم از اون حالتی که وجود داشت و نمیتونست کار جلو بره، مثلا تیم فنی کوچیک شده بود، تونستیم درش بیاریم و الان دیگه محصول قبلیمون رو داریم میریزیم دور و با یه تکنولوژی جدیدتر داریم محصول قبلی رو دوباره میانیمش بالا و حالا با یه عالم فیچر جدید و اینها که همون چیزایی بود که انترپرایز ها میخواستن. یعنی الان رسیدیم به اونجا که به جای اینکه ما فیچر ولیدیت کنیم، فیچر رو میزنیم انترپرایز ها ولیدیتش میکنن. یعنی بازی بیزینس قبلا از تکنیکال جلو بودن، تکنیکال از بیزینس جلو شد، اینطوری بگم. میدونی میدی دستش ببینیم با این کارت راه میفته یا نه. ببینم الان همین الان مثلا قبل این جلسه به اصطلاح با یه تیمی که از فرانسه و آمریکا بودن داشتیم صحبت میکردیم. اینا میخوان یه بخش اینداستری مثلا تو پلتفرم رو بندازن. دقیقا همین مثالی که میخواستم بزنم، اون مثال سریال سیلیکون ولی اینطوری بود که تو اون سریال یه جایش بود که یه تیم فروشی میارن یه توی شرکتی و مثلا تیم میگه یه باکس بساز، بعد اینا بهشون کلی بر میخوره، میگن که چیه باکس و اینا، حالا مثلا ما خیلی تکنولوژی خفن و اینا، ولی میخوام بگم که اونو الان ما این خیلی کار خوبیه. اتفاقا ما الان گوشمون به 2 تا تیمه، یکی کاستمر ساکسس، یکی فروشه، ولی بیشتر فروشه رو دوست داریم. فروشه میاد میگه آقا مثلا فلان مشتری فلان چیزو خواسته. من اینو از سگمنت یاد گرفتم. این فاوندر سگمنت یه جا میومد میگفتش که ما مثلا میرفتیم تو جلسه میگفتیم این فیچر رو داریم، این فیچر رو می‌خوایم بزنیم، اینو می‌خوایم بزنیم، یک کدومشو مشتری برمی داشت میگه این کیه، این مثلا بیا جلسه بذاریم مثلا، بعد فقط میرفتیم همونو می‌زدیم. ما جلسه قبلی هم یه همچین حالتی بود، یه همینجور فیچرها که داشت جدید داریم اضافه می‌کنیم و به مشتری گفته بودیم، یکیشو گفته این خیلی خوبه، اینو مثلا بیا با هم جلسه بذاریم، من تیمای مختلفو بیارم که شما بشین مثلا با هم به اصطلاح درش بیارید ورکفلویی که دارن. این تیم‌ها فانکشن‌های مختلف دارن. ما هم اتفاقا تو کمپانی خودمون الان اینطوری که به تیم سلز، ما از تیم سلز انتظار داریم به ما بگن که مارکت چی میخواد. یعنی فیچر ریکوست ها هم از طرف سلز میاد.
ساکسس و اکانت اگزیکیتیوا به ما میگن چیزایی که ساختیم داره کار میکنه یا کار نمیکنه یا چجوری باید عوض بشه. یعنی ما مثلا منی که خودم همش دوست دارم ایده بدم بسازم، یه جورایی آچمزم، چون اصلا قرار نیست من بگم چی بسازیم، قرار بقیه بگن چی بسازیم. و یه مقداری و خب درست هم هست، یعنی تو واقعا میخوای یه چیزی بسازی که مردم ازش استفاده میکنن دیگه، وگرنه همیشه داری یه چیزی میسازی که رو ریسک گذاشتی و نمیدونی که قرار ازش استفاده کنن و میخرنش. آره و واقعا میخرنش. یعنی مثلا ما انقدر تو کمپانی خودمون اینجوریم که چرا پروداکت ما رو میخرن، یعنی خودمون نمیدونیم چرا میخرن، ولی خب یارو گفته ما ساختیم داره استفاده میکنه دیگه. این داستان سیلیکون ولی که گفتی، اتفاقا اون باکسر رو صحنه‌اش یادم میاد، یارو آهنگ گذاشته بود منتظر بود مود و ست بکنه و نورا داشت عوض میشد و میگفت چیکار داری میگفتی؟ میگفت دارم مود و ست میکنم بعد جعبه رو نشون بدم. و واقعا هم همینطوریه، یعنی واقعا هم به نظر من مثلا همینطوریه. ولی اینترپرایز بازی باحالیه به نظر من، بازی درستیه و برای اینکه اصلا بری تو دل بیزنس و بفهمی، یعنی تمام این دنیای اینترپرایزها، تمام به قول تو فیچرهای اینترپرایزی، مثلا بحث اینترپرایز یک نکتهش اینه که تو دقیقاً میتونی فقط عین یه پروداکت دیگر رو، عین پروداکت رقیب تو کلون بکنی، عین رو کپی کنی بسازی، مدل پرایسینگ تو مثلا عوض بکنی. یعنی ما مثلا اینجوری داشتیم که آقا مثلا اسلک میتونه رقیب ترایب بشه و چون خیلی از کامیونیتی ها رو اسلک ان دیگه، بعد داشتیم فکر می‌کردیم نه ممکنه حتی پروداکت بهتری هم باشه، ولی پرایسینگ مدل اسلک هیچ وقت برای یه حالتی که یه کامیونیتی پابلیک بسازی چون اون داره پر یوزر شارژ میکنه دیگه، تو یهو نمیتونی مثلا ورداری که مثلا یه کمپانی پابلیک بسازی همه بیان تو سایتت ساین اپ بکنن، بابت هر کسی که از بیرون داره ساین اپ میکنه بخواد تو رو شارژ بکنه. میدونی یعنی بعضی موقع قرار نیست پروداکتت خیلی متفاوت باشه، انگلا و زاویه‌ای که اتک میکنی به اون مارکت متفاوته. میدونی مثلا من یه حالت دیگه‌اش مثلا همین چت باتان، میدونی الان این چت باتایی که مثلا ما الان دریفت داریم، اینترکام داریم، ایدا رو داریم و تقریبا میتونی آرگیو بکنی که از نظر تکنولوژیکی همشون یه کارو میکنن و یه جورن و اینا، ولی هر کی یه انگلی رو برداشته. اینترکام که اصلا ادعا میکنه ما فقط واسه اون کمپانیام که پول دارن، اونایی که مثلا سری A هم رد کردن و مثلا سری B و C هم ریس کردن و اینان. دریفت اتفاقا اومده میگه ما مال استارتاپ همشون هم یک کار میکنن ها، ولی مثلا هر کی رو پرایسینگ های مختلف اومده و خوبیش هم اینه که پویا جا هست. میدونی ببین تو وقتی مثلا پروداکت اینترنشنال داری میسازی، میدونی تو 1%، 2%، 3% مارکت هم بگیری you are set as a company. میدونی مثلا ولی تو ایران یه بعدی که بود جنگ بود، میدونی تو ایران یه مقداری 0 و 1 بود، یا همه با هم میمیرین یا یکی فقط، اینجوری بود. یه چیزی بگم، این مسئله که میگی به نظرم تو لایه اینترپرایز وقتی که ما مثلا من خودم چون سهام‌کاران سیستم و حالا از طریق پدرم کار کردم باهاش و اینا رو حداقل که آشنا بودم، نمیگم که مثلا خیلی ولی در حد خیلی کوچولو. اینطوریه که مثلا ریلیشن با مثلا کسی که داری بهش تو اون شرکت میفروشی، این تو اینترپرایز معنی داره. یعنی همین که تو گفتی دقیقاً فیچرها عین هم، ولی مثلا به شرکت‌های مختلف میفروشن. توی مثلا مدل اینترپرایز یکی از چیزایی که اینوستور ما میومد نگاه میکرد این بود که میگفتش که خب اوکی شما شبکتون با مشتریاتون چجوریه. مثلا ما به عینه شاید مثلا تو ایران میگفتن خب این خوب نیست، ولی مثلا ما میبریم اینا رو مثلا رستوران خیلی خفن تو اون کشوری که هستن، تیم فروشمون مثلا باهاشون خوشوبش میکنه، اصلا کارشون اینه که برن با اونو خوش بگذرونن. مشتریای ما هم همین نیروی فروش رو دارن، یعنی اونا میرن مثلا با دانشمندا توی مثلا کنفرانس ها اینا میشینن تو بار و مثلا بگو بخند و اینا، اصلا کارشون اینه که مثلا با یارو نتورک بگیرن، با یارو ارتباط بگیرن که مثلا به اصطلاح تو شبکهشون هر مثلا چیز جدیدی اومد بتونن مثلا بهش معرفی بکنن و بدونن طرف همیشه دایره خودشون هست. مثلا یک فیچرایی که همیشه از ما میخواین که آقا طرف جابجا شد به ما بگو چرا اینو میخوان. اینو میخواین که مثلا وقتی که طرف از یه دانشگاه رفت یه دانشگاه دیگه ریلیشن رو دارن باهاش، بلافاصله زنگ بزنن الو سلام فرانی مثلا این جای جدید رفتی لیزر ما رو بیا مثلا تو این دانشگاه بخر، مثلا چیز خوبیه. این تو ایران هم دقیقا بود. من یادم مثلا
ما خب با بانک‌ها اینا خیلی کار می‌کردیم. از تو سیلاب حالا ما خیلی سرویس تبلیغات فقط به بانک‌ها می‌فروختیم توی چه به اصطلاح پلتفرممون. ولی مثلا این رابطه باید می‌بود، یعنی مثلا بیرونه رو باید می‌رفتی، مثلا شامه رو باید میدادی، جای خوبم باید میدادی، اینطوری نبود که مثلا بگیری تو دفتر بشینیم با هم بخوریم. یعنی قشنگ باید طرف با تو می‌بردیش کیف بکنن مثلا باهات. و به اصطلاح این اینجا هم هست، توی هر کشوری هم هست. یعنی میگم ما مثلا تو آلمان داریم مشتری اینطوری، فرانسه داریم، آمریکا که به تعداد داریم، اینطوری که باید مثلا رابطه رو از پرسونال لول باهاشون حفظ بکنیم. و اصلا یکی از چیزایی که حالا اگه مثلا این پادکست رو کسایی میبینن که مثلا دوست دارن تو لایه اینترپرایز وارد شن، مثلا یه استارتاپ بزنن، میگم مثلا خب یکی از کوفاندراتون حتما مثلا سیلز هیوی باشه، یعنی طرف بفروشه به اینا، میدونی، چون که اینطوری که مثلا نه من خیلی آدم مثلا کولیم و مثلا راحت میفروشم به سرمایه گذاری دمو میفروشم و اینا اوکی یا خوبه ها، ولی تجربه تو فروش که مثلا سازماندهی بکنی، اوکی مثلا من بیام پایپلاین فروشم چجوری باشه، فانلش چجوری باشه، کجا چقدر باید مثلا زور بزنم، مشکلم الان تو فاینال فروش الانم چی، این خیلی مهمه. و اصلا تو ته محصولم داشته باشی، پایپلاین فروشت تو انترپرایز کار نکنه، کلات مثل معرکه است. ولی اون طرف هم چرنت پایینه، همینه که دقیقا گفتی، چرن پایینه، میاد مثلا مشتری باور نمیکنه، مثلا ما یه مثلا کار یه CSV بیشتر جنریت کردیم 100,000 یورو دیل گرفتیم، میدونی، یعنی این چقدر تاثیر، مثلا واقعا برنامه‌نویس باورش نمیشد، میگفتش این بود مثلا اینو میخواست، مثلا این منجر به این قرارداد شد، حتی اون آپسل بوده، یعنی مشتری اون چیزمون لایسنسش مثلا برد بالاتر. آره اتفاقا یعنی میخوام بگم که این فروشه خیلی مهمه. آره ما خدا رو شکر تو قسمت فروش این محسن ملایری واقعا میفروشه. یعنی ما هم اول که پروداکتمون رو ساختیم، ما هم محسن داشت میفروخت و هی امارار ما داشت میرفت بالا و واقعا هم خیلی جالب بود. ببین مثلا الان یه نمونه، مثلا بخوام دوباره اسکرینمو شیر بکنم راجع به همین داستان چرن داریم صحبت میکنیم، خیلی جالبه. ببین مثلا اتفاقا اینو الان خود دوباره محسن ملیحی برای من فرستاده که مثلا please find the updated churn report for V2 customers below. بعد این از سیلز فورس جنریت شده، دقیقاً همینایی که داری میگی، مثلا customers upgraded to premium startup plan to be able to use the API through client ID and client security but could not do it since the feature is not ready. و مثلا واسه همین یارو مثلا یارو چرن کرده. یا مثلا embedding iframe to their website، یعنی مثلا ما embed اضافه بکنیم مثلا یه $500 مثلا میتونیم پر مانت مثلا بیاریم روی چیزمون. یا مثلا میگم struggling to find a sign up button، بعد مثلا به خاطر یه همچین چیزی یارو مثلا چرن کرده. looking for the feature to limit who can post or reply in a space as per intercom conversation. بعد واقعا میدونی مثلا یعنی میدونی چی باید بسازی، میدونی چی باید بسازی و این دیتا ها رو هم هی داری تون میگیری و به نظر من این باعث میشه مغزت باز شه. یعنی من تا قبل از این که تو دنیای انترپرایز نبودم توی یه توهمی بودم، میدونی، از این که فکر میکردم خیلی میدونم که مردم چی میخوان و اونو باید براشون بسازیم. آره منم دقیقا همینطوری بود. آره چون منم از B2C اومدم تو B2B دیگه، یعنی ما مثلا ما مثلا با یه یوزر بیس 5 میلیونی سر و کار داشتیم اون موقع و مثلا فیچر میدادیم راحت، فیچر میگرفتیم، یوزابیلیتی تست میگرفتیم، خیلی دغدغه اینو نداشتیم که یه نفر چی میخواد، میدونی، یعنی یه بازاری داشتیم که مثلا تو این بازار میتونستیم یه قسمتی رو دست بذاریم روش، مثلا چه می‌دونم 100,000 تا کاربر بگیریم و همونو مثلا گسترشش بدیم، یا اینکه نه می‌دونیم که خب این خیلی دیگه داره سوراخ خرگوش عمیق میشه، مثلا میپریدیم یه فیچر دیگه توی یه زمینه دیگه میدادیم یا مثلا یه کار مارکتینگی دیگه میکردیم روش. ولی خب اینجا تو این B2B اینطوری نیست، اینکه مشتری‌ها واقعا مثلا یه رو سر یه چیز یا یه عالمه بهت پول میدن یا یه عالمه چرن میکنی. یعنی مثلا ما الان این مشتریه رو که مثلا گرفتیم جدیدن، این اگه مثلا چرن کنه سال دیگه یا مثلا الان قراردادش بیشتر از یه سال، این واقعا مثلا واسه ما یه شرکت ما یه نقطه اینجا یه قول مثلا معنیداری میفته رو درآمدمون. واسه همین از اون طرف هم مثلا این کاری که الان داریم میکنیم با این مشتری جدیدمون اینطوریه که اگه مثلا بشه 3 برابر اون بیشتر پول میده. آره. کار عجیبی نیست. هفته پیش جلسه پرایسینگ داشتیم، بعد من دنبال اینم که پرایسینگ رو هی کم بکنم، یعنی هی پروداکت رو سبک بکنم، هی فاز مثلا
نگاه کنین قدیم فتوشاپ مثلا $10,000 بوده، الان با ماهی $20 هم میتونی مثلا. هی من دنبال اینم که چون ترند دنیا به این سمت دیگه. بعد تیم سلز ولی داره میگه هی میخواد گرون کنه و من اینجوری که آقا نه نکنین آره گرون. میخواد گرم. بعد میگم چرا میخواین گرون بکنین؟ میگه ببین بعضی شرکت ها باجتشونه، اگه اصلا رو سر پرایسینگ ما رو نمیخرن، یعنی حتی اگه دقیقاً. گنده تر هم باشی، فیچرت هم بیشتر باشه، بالتر هم باشی، یارو $200,000 مثلا گذاشته که این سافره رو بگیره، تو اگه بخوای بگی پر دلار 20 اصلا یارو نمیاد، اصلا نمیری توی بازی اونا، حتی اگه فیچرت هم بخوره، حتی اگه ارزون تر هم باشی. یعنی مثلا پرایسینگ باعث میشه که اصلا بری تو کاتگوری یه انترپرایز دیگه، یه سگمنت دیگه. یعنی اونا دنبال نیستن سبک کنن که مشتری زورش برسه پروداکت ما رو بیشتر بخرن، میخوام برن توی بازی انترپرایز. دقیقا. و اینکه مثلا این نکته جالبی هست، میگن که اگه مثلا باجتشو خرج نکنه تو کوارتر بعد یا سال بعدی بهش نمیدن اینو. یعنی ما هم داشتیم با یه مشتریمون مثلا تو یه بخش از یه شرکت بزرگ تو روسیه است، این میگفتش که اگه مثلا من الان 10 تا لایسنس میخوام مثلا از شما، ولی این قیمتی که دارید میدین به درد من نمیخوره، چون که مثلا باجت من ماه دیگه داره تموم میشه و مثلا من بعد این پولا رو خرج کنم یه جوری، و اگه مثلا با این چیز شما نمیشه، شما چه چیز دیگه ای میتونید در کنار این به من بفروشید رو این 10 تا لایسنس که مثلا این باجت کم نشه؟ و واقعا واسهشون میک سنس میکنه. یعنی که من این پول رو اگه سال دیگه مثلا کوارتر دیگه نگیرم، چون شرکتی که داره پول در میاره اصلا به باجت من اصلا توش یه قطره است دریا، من کوارتر بعد یا سال بعد اون باجت رو نمیگیرم و مثلا 2 تا پیشرفتی که میخوام بکنم و به خاطر باجت محدودم نمیتونم بکنم. میدونی یعنی از اون طرف قضیه میتونید که فقط دلشون میخواد پول خرج کنن، این نگرانی که آقا مثلا من باید واسه تابستون سال دیگه نیرو فروشم افزایش بدم، اگه باجت من الان کم بشه دیگه مثلا 3 نفر کمتر 10 نفر کمتر میتونم بگیرم، پس الان باید اینو خرج یه چیزی بکنم که حالا خیلی هم ملکی نباشه، مثلا نمیتونم بی ام و بخرم واسه خودم، ولی باید خرج یه چیزی بکنم که حالا به درد بخور باشه، از اون طرفش هم مثلا باجت هم سیو بشه واسه کوارتر بعدی. خب ببینم انترپرایز فارسی معنی داریم؟ بهش میگن چیزی داره مثلا سافرهای نرم افزارهای شنیدی اصلا چیزی سازمانی؟ آره راست سازمانی. آره به نظر من یکی از نقاط قوتی که الان اصلا تو دنیا الان همین جوریه. یعنی و اتفاقا میدونی ما رفتیم سمت انترپرایز نه به خاطر اینکه مثلا سوراخو پیدا کردیم، به خاطر اینکه شروع کردیم شرکت ران کردن، دیدیم اوه چقدر سوراخ هست، بذار اینا رو حل کنیم. بقیه شرکت‌ها هم که پول دارن، حالا بری 2 ساعت بحث کنی که مثلا سر ریحون که ما داشتیم آیا قدرت خرید مردم ایران به سبد خریدشون چقدر است؟ بابا هیچی پول نداشت بخره دیگه، میدونی؟ یعنی بحثی بود که پول نیست اصلا بخواد بچرخه که بدن به ما، میدونی؟ یعنی مثلا وقتی غذا نمیتونه مثلا اونجوری بخره و اینا، چه پولی میخوان جابجا بکنن؟ بیزنسایی که ما رو بسکت سایز میچرخید. بعد خوبیای سافت انترپرایز اینه که تو لزوما هم فقط با مشتری جدید نمیخوای کامپوننتو گنده بکنی، تو میتونی اکستندد ام آر آر داشته باشی، یعنی میتونی شروع کنی آپسل کردن، همون شرکت رو داری شروع کنی بیشتر بهش بفروشی، شاید سالی داشته $100,000 میداده 2 تا فیچر میزنیم یالا از سال بعد 150 تا بده، میدونی؟ اینم تو ایران هم اپلای میشه. بگم مثلا مثال میزنم، کالا مثال فرضی کاله میگه خب اوکی من مثلا اقتصاد ضعیف شده، من مثلا حالا کالا کمتر میتونم بفروشم، پس مجبورم یه سری آدم حتی اخراجم بکنم. اینجا انترپرایز سافت‌ورها میگم اوکی مثلا تو قرار 50 نفر کمتر داشته باشی، این 50 نفر اون آدمایی که موندن بعد بهتر کار بکنن که بتونی خسران اون 50 نفر رو تو بیزینست مستقیما نبینی. مثلا 50 نفر حقوقش چقدره؟ مثلا 500 میلیون ماهی، تو بیا مثلا 50 میلیونشو بده به من مثلا یه کاری میکنم اون بقیه مثلا بهتر کار کنه. یعنی تو افتم انترپرایز سولوشن مثلا همین تیمزی که دیدی، خب بعض اقتصاد ریخت به هم دیگه ولی تیمز رفت بالا. میخوام بگم که توی اینجور با مارکت ها هم انترپرایز سولوشن، چون شرکت هست، شرکتی قرار نیست بسته بشه، میده اونقدر بزرگه، اونقدر به اصطلاح بازارش وسیعه، آره خیلی سخته که فیل بشه. حالا مثلا یکی دو تا رو بعضا تو روزنامه ها میخونیم ولی اون شرکت فیل نمیشه به این سادگی.
و سولوشن تو اونجایی که میتونه، میگه همیشه 3 تا چیزو باید چیز کنه دیگه، یا اینکه بتونه هزینه واسش کمتر به اصطلاح بندازه، یا اینکه بتونه زمان سیو بکنه، یا اینکه بتونه بیشتر بفروشه. تو یک کدوم از این 3 تا تو این انترپرایزا بتونی خودت جا بندازی و مشتری پیدا بکنی، اون میزان زمانه مثلا 1/10 مثلا 1/100 به تو میرسه و این خیلی رقم معنی داریه. مثلا ما تو پرزنتامون داشتیم میگفتیم که ما مثلا واسهتون تا حالا 5 میلیون یورو مثلا سیو کردیم. خب چون مثلا اینقدر آدم استفاده میکنن، اینقدر دقیقه کمتر، در حقوقش مثلا میشد 5 میلیون، چیزی که دیتایی خودشون هم بهمون داد. و خب طرف میگفتیم که 100,000 تا میک سنس میکنه تو این 5 میلیون، تو داری یه اینوستمنتی میکنی که آرایش مثلا اینقدره با زبونای خودشون دیگه. واسه همین توی بازار بعدم انترپرایز سافر رو میبینی همکاران سیستم خیلی اذیت نشده برای که همین همین که گفتم ایران مثلا خوبه، به خاطر اینکه تو بازار بد زنده میمونه. انترپرایز از بین نمیره، ولی کانسیومر پروداکت راحت از بین میره، چون یه لاکچریه که میتونی حذفش کنی. دقیقاً سلز فورس دیگه، سلز قول بازی الان سلز فورس دیگه واقعا. اصلا آقا میگم دونه که این پادکست رو میبینم بعداً برید سلز فورس یاد بگیرید. اگه میخواید بیاید خارج از ایران اصلا چیزی که برید سلز فورس یاد من بگیرید. واقعا این حرفو داری میزنی، من کلی دوست دارم دور و برم اینجا، بهشون مستقیم میگم، توی پادکست هم میگم. اصلا خنده‌دارش اینه که این پادکست رو احتمالاً نگاه نمیکنن، ولی ببین داره مثلا 32 هنوز داره میره دانشگاه، کورس نمیدونم مثلا پروداکت منیجمنت مثلا دارن برمیدارن و اینا، به امید این که مثلا تو 34 5 سالگی برن توی شرکتی بهشون کار بدن. ولی کسی واقعا متوجه نمیشه که بابا باید سلز فورس رو مثلا یاد باید بگیری، میدونی، باید این توله رو الان باید یاد بگیری. و نه که ایده نیست که توله رو یاد بگیری ها، ولی الان اتفاقی که افتاده اینه که این تولا انقدر دارن خوب دیزاین میشن که پروسس توی توله نهادینه شده. یعنی تو برای اینکه با سلز فورس کار بکنی، اولا که خب خیلی اینترستینگ تره، داری با چیزی کار میکنی به جای که تکست بیس بخونی، داری تو عمل داری باش کار میکنی، بعد اونجا داری میفهمی که پروداکت منیجمنت یعنی چی، سگمنت کردن یعنی اینا رو نباید بری اینا رو تو کتاب بخونی، سگمنت بعد بکنی این کارو بعد توی سلز فورس میری میفهمی که باید سگمنت باید بکنی، بعد این کارو باید بکنی، بعد اینو وصل کنی به این، بعد این کارو باید بکنی. و من شخصا اینطوریه که کسایی که خیلی استراگل میکنن با کار پیدا کردن و با جاب پیدا کردن اینا فقط تنبلیه. یعنی من به بچه‌ها مثلا به اونایی که میگم برو مایکروسافت ورد هم یاد بگیری الان کار پیدا می‌کنی، دیگه چه برات برسه. آخه میدونی چیه؟ ببین مشکل میدونی چیه؟ ببین اینو من حالا کتابش الان تو این باکس هست که واسه اساس کشیه، ولی من اینو خودم اولش نمیفهمیدم، حتی با اینکه اومده بودم اینجا میدیدم همه مشتریامون هم همه سیلز فورس دارن، درک نمی‌کردم که آقا مثلا سیلز فورس دیولپر اصلا خب چیه. مثلا ما یه اپ سیلز فورس هم داریم دیگه. خب این اپ مثلا گفتم خب میدیدم چقدر کاری نداره، یعنی کدش رو میفهمیدم، بیشتر خیلی هم شبیه جاواه. ولی وقتی رفتم مثلا یکم بیشتر نگاه کردم، رفتم مثلا تو مشارکت مشتریامون دنبال سیلز فورس دیولپراشون گشتم، دیدم آقا مثلا طرف از 10 سالگی سیلز فورس دیولپر، اگه دانشگاه خوبم فارغ التحصیل شده، 10 سالگی سیلز فورس دیولپر تا الان. خب اگه این بازار بد بود، اگه مثلا کار سخت پیدا میکرد که مثلا بعد رفتم در موردش کتاب خوندم، اسمش بود سیلز فورس کریر پث هندبوک. این از کلا مدل‌های مختلف کارهایی که آدم‌ها تو سیلز فورس میکنن و مثلا توضیح داده بود و اینا. بعد اصلا فهمیدم آقا اصلا بازی یه چیز دیگه است. و مشکل چیه؟ اینکه اصلا تو ایران که هیچ کی نمیشناسه. من خیلی سعی کردم مثلا صحبت کنم با این اون، بگم آقا سیلز فورس میشناسه، اصلا هیچ کی نمیشناسه. مثلا سی آر ام کلا یه چیز فقط خیلی انترپرایزیه که هر کسی هم باش کار نمیکنه. مثلا اسنپ مثلا تلگرام دیگه، تو سی آر ام تلگرامه. و اینکه دومی که خب بالا محدود و اینها، سومی که آقا اصلا آدما وقتی میخوام بگن خب که من اینو یاد بگیرم که برم چی کار کنم، ایده‌ای واسش ندارن. ببین من اینجا یکی دوستان بود، این دوست پسرش لاتویایی بود، بعد این به اصطلاح آیتی من بود، مثلا چه من به قول تو مایکروسافت ورد و اینا بلد بود، حالا مثلا یکم پرفکتر. این اومد تو 6 ماه اینجا هلند به زبان هلندی یاد گرفت. توی 2 ماه یه لایسنسی گرفت مال یه نرم افزاری به اسم سیبل. این قبل اینکه سیلز فورس شاخ بشه سیبل شاخ بود که بعد اوراکل خریدش. سیبل رو یاد گرفت، اداره مهاجرت هلند با سیبل کار میکنه. خب تو یه روز کار پیدا کرد.
رفت گفت من سیبل بلدم، هلندی بلدم، تو یه روز کار پیدا کرد. الان از اون کسی که اینجا مثلا 3 سال کار میکنه و حقوقش تو مثلا همردای خودش حقوق بالاتره، حقوقش بالاتر، همش هم تو کریپتوکارنسی و ایناست، اصلا کار نداره اونجا، چون همه چیش اونجا چیز شده. فقط اینو یکی میخوان که مثلا مسئول این باشه که مثلا یه موقعی اگه کاری پیش اومد بدو برن به اون بگن اینو درستش کن. میخوام بگم کارم واقعا کار راحتیه، یعنی بریر فقط یه لنگویج بریره. مهارتم واقعا در حد اینکه اینجا کلیک کن، اینجا کلیک کن، اینجا کلیک کن، این شکلی میشه است. خب ولی اینو آدمو درک سنس ندارن بهش. یعنی مثلا الان من یکی بیاد به من بگه، حالا من ماشین لرنینگ یاد گرفتم، مثلا یکی بیاد به من بگه چون بازار طلا مثلا خیلی خوبه، برو تو طلا مثلا سوهانکاری یاد بگیر، خب شاید بگه یارو هم اعتماد داشته باشم، میگم سهیل علوی مثلا میدونه چی داره میگه و فلان اینا. ولی من واقعا نمیتونم خودم اونجا تصور بکنم، و اینکه نمیتونم خودم اونجا تصور بکنم باعث میشه که با انگیزم نداشته باشم، یادم هم میره. الانم میدونی هی هر روز یه چیز جدید میره تو ذهن آدم. من فکر میکنم مثلا اگه کاری که میشه کرد، مثلا بگیم ما بعد این پادکست یه تأثیری داشتیم تو زندگی مردم، مثلا اومد کسی اینو دید بگه چراغی تو ذهنش روشن شد رفت کاری کرد، اینه که واقعا ببینیم مثلا اگه دنبال کار کردن، نه حالا استارتاپ زدن اینو بحثش نیست، این دنبال کار کردنین، برین سعی کنید توی لینکدین اون کارهایی که بهتون میگم، آدمایی که اون کارو میکنن بهشون مثلا به 10 نفرشون پیام بدیم، آقا من دوست دارم بیام کار تو رو یاد بگیرم، بیا به من بگو این کار چه شکلیه، بیا مثلا یه نیم ساعت وقت تو به من بده، یه روز تو واسه من تشریح کنیم که این کار چه شکلیه. اگه اون کار بامزه بود به نظر آدم حال میکرد، اون کارا رو خیلی یاد گرفتنش واقعا الان دیگه بریر نداره. یعنی مثلا تو الان میخوای چه دیتا ساینتیست بشی، از زمانی که تصمیم میگیری تا زمانی میشه، حالا اگه خیلی خنگ نباشی، یه دیتا کمپه. یعنی مثلا حداقل تو رو یه مثلا چیزی میکنه که 2 تا کار میتونی انجام بدی، 2 تا تسک میتونی تو این زمینه انجام بدی. الان دیگه آموزش بریر نیست واسه آدما، بیشتر الان دیگه لنگویج بریر شده و اینکه واقعا بخوان برن دنبال یه کاری. آره اون میدونی الان خواستنه است، مثلا قشنگ همش خواستنه است. من مثلا یکی این بچه‌ها تو توییتر، علیرضا اونم هلنده، یه توییتی زده بود در مورد مثلا مهاجرت به هلند که آقا چقدر اسکیل ورکر راحته و اینا. خب خیلی توییتش معروف شده بود. بعد دیدم که مثلا کارش سکیوریتیه، گفتم اون علیرضا سکیوریتی چه جوریه و اینا. گفت آقا یه چیزی میگه خیلی واسم تکون دهنده بود، گفتش که اصلا من نپرس سکیوریتی چه جوریه، برو 10 نفری که سکیوریتی جابشون سکیوریتی تو لینکدین رو ببین، جاب دیسکریپشنشون رو بخون. حالا از اون طرفیش چی میشه، برو 10 تا شرکتی که دنبال مثلا سکیوریتی میگردن و ببین جاب ریکوایرمنتش چی هست، همون رو یاد بگی تمومه. ببین الان واقعا میگم مثلا حالا من اون چیزایی که دیدم، مثلا از زمانی که تصمیم میگیری تا زمانی که یاد بگیری 6 ماه بیشتر زمان نمیبره. اگه بذاری رو شب مثلا شبا مثلا یه یوتیوب ببینی در موردش، نه واقعا مثلا اون یه قاعده هست میگن 8000 ساعت 10000 ساعت 100,000 یه ساعت، چیزی کار آره کنی 10,000 نخبه ساعت، ولی میشی. 100,000 ساعت مستریه. اون مثلا تو 2000 ساعت بذار، یه مثلا 1000 ساعت ولی بذارش. خب یه یوتیوب ویدیو نه، ولی واقعا 10 تا یوتیوب ویدیو رو کار تو راه میندازه. آره من واقعا میگم مثلا تمام این داستان طرف که میره پادکست و دنبالش. مادکست و ریکوردینگ و همه اینا یوتیوب، همه چی یوتیوب. من اصلا هر کاری من پامو با یوتیوب خوب میکنم. حالا نمیگم درسته باید بکنی ها، دکترام قاطی میکنم، برو تیکه بهت میندازه دیگه، میگه برو خودت با یوتیوب خوب بکن، ولی واقعا میشه. یه کتابی هست به اسم مرگ تخصص، این به صورت چند وقت پیش بی پلاس پادکستی کتاب قصه تعریف میکنه واسش. میگه اون کتابی که مرگ تخصص، اصلا کلا داستان همینه که آدما دارن تخصص میگریزن. دلیلش همینه که اسم میکنن که مثلا خودشون قدیم میدونن میشناسن که مثلا چیزه، ولی واقعا هیچ راهی بهتر از این نیست که با اون کسی که داره اون کار رو انجام میده بری صحبت کنی، یا حداقل بخونی که داره چیکار میکنه. این اون وقت میتونی تصورش کنی. حداقل اولین کاری که میتونی بکنی خودتو اونجا تصور کنی، بگی آقا چقدر مثلا زندگی چه شکلیه، و به عنوان مثلا یه فلان کاری، حالا چه سیلز فورس باشه، چه سکیوریتی نتورک سکیوریتی باشه، چه هر چیز دیگه، چه اصلا iOS دیولپر باشه، این دیده رو اگه به دست بیاری بقیهش دیگه میشه کار به قول معروف انجینیرینگ. یعنی بشینی مثلا بخونی و مثلا یاد بگیری و تست بکنی و چه میدونم پروژه نان پروفیت چی میشه، خیریه مثلا برداری و اینا، که یه کار مشکلی رو مجانی حل کنی که مثلا یه رزومه داشته باشه بری کارو بگیری. حالا اینی که تو داری میگی من نمیدونم، ولی مثلا پویا من با دیفالت به صورت پیش‌فرض همین کارو کردم. من
2006 که داشتم می اومدم کانادا، من بچه تر که بودم علاقم خیلی 3D و انیمیشن و اصلا با عاشق مایا بودم و سینما 4D بودم و 3D استودیو مکس بودم و اصلا اینجوری هم شروع کردم. کتاب فارسی 3D استودیو مکس داشتم ایران، مثلا چه میدونم نور درست میکردیم، شید درست میکردیم، صندلی درست میکردیم، متریال چوب درست میکردیم. و من for some reason از همون بچگی من اصلا میدونستم من ایران نمیخوام بمونم. یعنی نمیخوام بهت بگم مثلا علمم بالا بود، اصلا بهت بگم پنجم چهارم دبستان، میدونی مثلا من یهو لاین کینگ رو میدیدم مثلا اینجوریه که آقا این کجا و هادی هودا کجا، من میخوام برم اینو بسازم، میخوام برم با این میخوام برم تو کریتیو استودیویی که اینو داره میسازم باشم. نمیدونم، یعنی واقعا نه کسی بهم گفت، نه نمیتونم ببین سوال یه چیزی بگم یکی از دوستان چند وقت پیشش میلاد منشیپور مثال میزد، حرف جالبی زد. فکر میکنم در مورد تو حتی مثلا مرشاد و مهدی هم ست میکنه. یه سطحی از با دیفالت زندگی هست که حالا من خودم از شما جدا میکنم و من اون سطح رو نداشتم. خب یه سطح از دیفالت زندگی هست که آدما تو اونجان و از اونجا میتونن یه سری کارا بکنن. یه سطح از اون پایینتر هست که آدما اونجا خیلی تعدادشون بیشتره و از اونجا یه سری دسترسی ها رو ندارن و یه سری دید رو ندارن. خب ببین این خیلی مهمه که تو این جمله‌ای که میگی خیلی تعیین کننده است. میگی که من میخواستم برم کانادا که این کارو بکنم. این جمله اون حرف اولش واسه خیلی اصلا قابل تو جیب خودش و مثلا پدرش و عموش و اصلا نیست. خب و اون وقت با اون عینک که ببینه خیلی واسش خطرناکه، چون یه سری چیزایی از دست میده که خوبیه کردی، به خاطر اینکه یکی از خیلی تو کامنت ها همیشه داستان همینه دیگه. تو کامنت ها مثلا به مرشاد پزشک اینجوریه که داشت تو اصلا شروع کردی از فرانسه شروع کردی، نمیدونم تو که بابات پولش، ولی جوابشو دارم میدونی. حالا فرقش چیه؟ حالا منم میدونی منم همون جایی که اون آدمو بودم بعد مثلا الان حالا حداقل یه پله خودمو کشوندم بالا. یعنی مثلا یه خب بک‌گراندی مثلا از سیباب بگم، سیباب یه استارتاپی بود که با 7 میلیون تومان پول سرمایه شروع شد. سرمایه که میگن 7 میلیون تومان پول واقعا همونم قرض کرده بودیم و تا الان هم هیچ فاندی نداشته، کاملا بوتسترپ بوده، اصلا اکسترنال فاند، سرمایه گذار، وام، هیچی، همه چی رو مارکت اومده، پول در آوردیم خرجش کردیم. یه جایی هم خب خیلی اشتباه هم خیلی زیاد داشتیم، یعنی بیشتر از کسی که فاند میگیره اشتباه کردیم. و خب الان مثلا به جای رسیدی که ما مثلا میتونیم چرا بیایم خارج زندگی کنیم. اوکی. اون کسایی من اگه مثلا برمیگشتم مثلا یه کسی که زمانی که من تازه از سیوپی وجود نداشت با دارایی و مثلا متریال با پولی که اون موقع داشتم و خانواده‌ام داشتم میتونستم کمکم بکنن و بخوام به اینجا برسم، میگم تو کارت از من راحت تره. چرا؟ چون که تو میتونی بیای خودتو تحت سکیوریتی یا یه شرکت دیگه ای بذاری و یه اسکیلی یاد بگیری که اون آدم میخواد، اون شرکت میخواد و خودتو خیلی راحت بیاری اینجا. من اینجا این نفر واقعا اصلا کم نیست، پاکستانی و هندی میبینم. حالا اینجا که اصلا آمریکا که بیداد میکنه، طرف رفته یه اسکیل یاد گرفته که آمریکایی نمیره یاد بگیره. خب همین سلز فورس دیولپرها تقریبا 60-70% بازارشون دست هندی است. اصلا یوتیوب هندی هست. اصلا یوتیوب انگلیسی سخت پیدا می‌کنی. نصف ریویوهای ترایب هندیه. من نمیدونم کی رفته رو یوتیوب ریویوی ترایب کرده هندی. خب واسه همین اونجا که اگه فرق بین من و تو که با هم رسیدیم سعی کردیم به یه جا برسیم، اگه من به اون آدمه بخوام جواب بدم میگم داداش اون درست از کانادا یا آمریکا ها یا فرانسه شروع کرده، ولی تو هم جا داشتی که بری یه اسکیل یاد بگیری که حداقل 5 سال قبل اونو تو همینجا بتونی تجربه کنی. فقط فرقش اینه که بعد که ماجراجو باشی. یعنی اون ماجراجویی بین سهیل و من یک شکل بوده. سهیل مثلا اون موقع توان مالیش بیشتر بوده، مثلا رفته تو اصلا تونسته کانادا اون ماجراجویی یا پی بگیره و ادامه بده، ریسکش کمتر بوده. من اینجا با سطح خودم ماجراجویی کردم و تونستم مثلا یه چیزی ولی من مثلا باور کن تا حالا 10 بار ماجراجویی کردم، پولم خالی شده، صفر شدم. خب یعنی مثلا پیاده میخواستم برگردم خونه، اصلا لواسون ما یه استودیو داشتیم زمانی آتلیه عکس مینداختیم توی مثلا باغ خالم، اینا واقعا مال خودمون نبوده، حالا بگم تو مثلا باغ لواسون داشت. یه پرده خریده بودیم 2 میلیون تومان با یه فلش
که از این نور میزنه 3 میلیون تومان. دوربینم مال یکی از دوستان بود. عکس میگرفتیم، اون موقع فیسبوک بود، کاور فیسبوک عکس میگرفتیم مثلا چیز. بعد وقتی اونجا مثلا آب اونجا قطع شد و ما دیگه مثلا نمیتونستیم مشتری ببریم و اینا، اونقدر بی پول شده بودیم که من مثلا یه جایی اون ته لواسون و پیاده می اومدم تا میدونه که مثلا با تاکسی بگیرم برم که برسم به مترو سوار شم که برسم به خونم. اوکی. ولی مثلا وقتی پولم تموم شد دیگه قصه نخوردم، میدونی، مثلا دوباره بعدش رفتم یه مغازه آیفون فروشی کار کردم که اون شد که اصلا بعد مثلا اومدم سیبپو زدم. میخوام بگم که اون ماجراجویی تموم نمیشه. آقا شما صفر میشی، بدبخت میشی، پول تموم میشه، دوباره یه جوری سعی کنی خودتو بکشونی بالا. اگه اون اتفاق نیفته آره، ولی واقعا دیگه میخوام بگم پایین تر از اون سطحی که من بودم واقعا اینطوریه که بندازنت زندان، یعنی یا بندازن زندان یا بکشنت، یعنی اونقدر بی پول یا خیلی بدهکار بشی. واقعا فرق اینه که اون شباهته اینه که آقا ماجراجویی باشه، جرأت داشته باشی بری بگی آقا من میرم سختم از یاد گرفتن و فیل شدن و از ملت دریوری شنیدن و اینا خیلی زیاده. این چند تا مثلا ما می‌خواستیم بفروشیم، مثلا یارو اصلا چه کارت ویزیتمون رو جلومون پاره کرده. من واسه سیبف جلوی پایتخت تراکت پخش میکردم. خب اونقدی چیز نداشتیم تراکت پخش کنیم بگیریم، تراکت رو به زور چاپ کرده بودیم. خودم وایسا یک از فامیلامون دید گفت مثلا تو امیرکبیر درس خوندی الان داری اینجا تراکت پخش می‌کنی. یعنی اون تو ذهنم بود که بعدن که الان مثلا خودش سیبپو نصب کرد مثلا استفاده کرد، بعدش رفتم بهش گفتم خب اوکی حالا به نظرت میارزید اون تراکت پخش کردنی یا نه. این میخوام بگم که اون جرأت و ماجراجویی است که همه ماها رو رسونده به اینجا. شمایی که مثلا از کانادا شروع کردی، منی که مثلا من از کانادا شروع فتح نکردم. شروع من کردم. حرفتو کامل میفهمم، حرفتم مثلا قبول دارم. الان بهش میرسم. بحث اول این ماجراجوییه اینو داشتم اصلا بهت میگفتم که تو که میگفتی باید بری لینکدین این کارو بکنی و اینا. همون موقع که مثلا ما هم داشتیم فیلم نگاه میکردیم، ما VHS مثلا نمیدونم، بحث نه که تو خیلی پول داشتی رفتی فیلم VHS نگاه میکردی، اون موقع که همه داشتم. یعنی یکم آرگومنت من حالا اینه، حالا بهش میرسم. یعنی یکم بعضی کامنت ها دیگه خیلی خنده داره. مثلا اینجوری هم که داشت دیگه، اگر مثلا تو VHS نگاه نمی‌کردی دیگه شرمنده ام، بس دیگه واقعا like I'm sorry man چیکار کنم، میدونی. ولی تو این کاتگوری که من دارم صحبت می‌کنم که قدیم مثلا می‌شستیم تلویزیون نگاه می‌کردیم VHS، همین داستان 3D استودیو که دارم بهت میگم که دیفالت این نبوده پول داشتی بابات برات لپتاپ خریده داشتی 3D. نه منم اصلا داشتم دقیقاً همین مثال تو رو می‌زدم. من می‌دونی چیکار می‌کردم؟ من همون بچه که بودم تو راهنمایی بودم و اینا، این فیلم‌ها رو که نگاه می‌کردیم، این فیلمایی که مثلا خیلی SFX مثلا اسپیس جم مثلا نگاه می‌کردیم و اینا، من وای می‌سادم فیلم که تمام می‌شد این اسما میومد بالا کست و اینا، نیم ساعت وای می‌سادم، یه رو اس داشت میرفت بالا، میرسید به قسمتی که زده بود SFX دایرکتور رو نمیدونم ویژوال افکت سوپروایزر رو، به قرآن دارم میگم شروع می‌کردم تمام این اسمای اینا رو من سرچ می‌کردم رو اینترنت، تازه مثلا میگم رو لینکدین یا رو پیدا می‌کردم بهشون مسیج من اصلا وقتی اومدم کانادا رفتم نیو میدیا خوندم، میدونی اینا چجوری پیدا کردم؟ اینو از اونجایی پیدا کردم که ایمیل زدم به یه نفر، مثلا به 100 نفر من ایمیل میزدم، میدونی تو لینکدین مسیج میزدم، اسم آدم رندوم SFX دایرکتور نمیدونم سوپروایزر نمیدونم این یا چه میدونم جلوه های ویژه اون، ایمیل میزدم گفتم آقا من میخوام توی این فیلد بیام، چیکار باید بکنم، کدوم دانشگاه باید برم، چی باید بخونم. من این کارو میکردم، کسی بهم نگفته بود باید این کارو بکنی، به پول نمیدونم چه ارتباطی داره که باید پول زیاد می بود و مثلا شرط خوبت داشتی، میفهمم داره ها، ببین ولی نه اصلا نداره واقعا. میدونی ببین ما توی زمین مسابقه ایم، خب یکی دیدی دیگه مثلا ماشینا زودتر از اون یکی شروع میکنن و فلان اینا، بعضی فکر میکنن باید برن اول بشن، مثلا بره جف بزوس بشه، میگه آقا جف بزوس مثلا باباش واسش فلان کارو کرد، یا مثلا آقا اصلا این با این مسابقه اصلا قرار نیست کسی تو شب اصلا اول نداره، همیشه در جریانه. آقا مثلا سهیل اون ماجراجوییش تو اون خونهشون که بوده، خب اون مدلی رفته اون ماجراجویی کرد. تو زیرزمینت که هستی هم یه ماجراجویی واسط وجود داره که تو رو میتونه برسونی یه طبقه بالاتر، برو دنبال اون، نرو چون میدونی بعد واسه این کار آدم فکر کنه، بعد جرأت به خرج بده. ذهنم یه جوری طراحی شده که آدم کمتر انرژی مصرف کنه دیگه، میگه خب اوکی من که نمیتونم برم مثلا VHS داشته باشم خونمون، که خب بس من هیچی، بس من همینجوری همین قرار بدبخت باشم. نه آقا جان،
اون فکر و اون کنجکاوی، اون خلاقیت تو همون روزتا هم جواب میده. یه مثال معروف داریم، میگه یارو رفته بود مایکروسافت، میخواستش که زمین شور بشه، تی بکشه. بعد استخدام میخواستم بکنم، همه چیشم یارو میخورد به کسی که تی بکشه. بعد گفتش خب که شما مثلا ایمیلتون رو بدیم، ما جوابو به شما ایمیل میکنیم. بعد یارو گفتش که خب من که ایمیل ندارم. یارو گفت تو ایمیل نداری چجوری میخوای تو مایکروسافت کار بکنی، حتی تیشور؟ هیچ. یارو رو ریجکت کردن. یارو داشت برمیگشت، میگن رفته مثلا چون گوجه فرنگی، حالا من مثالش دقیقاً گوجه فرنگی خریده، مثلا دیده یه گوجه فرنگی اینجا چقدر ارزان‌تر هم محلشونه، گوجه فرنگی رو خریده برده تو محلشون فروخته. همین بیزینس رو ادامه داده، مثلا شجاع صادر کننده گوجه فرنگی از فلان ایالت به فلان ایالت. اوکی. بعد میگن یه زمان یکی این چیزش مشتریش به سعی می‌زنه شرکتی که آقا مثلا فلان قدر محموله رو بفرست، و میگه خب باشه بعد فاکتور بدیم. میگه خب ایمیل تو بده من فاکتور میفرستم واسه. میگه من که ایمیل ندارم. میگه تو ایمیل نداری اینقدر مثلا بیزینست خفن و اینا؟ میگه اگه ایمیل داشتم که الان تیشور مایکروسافت بودم. میدونی، یعنی میخوام بگم که اصلا مهم نیست از کجا شروع میکنی، بگرد دنبال اونجوری که تو رو یه پله بنداز. قرار هم نیست تو رو یه شب از صفر بکنه صدومی. مثلا ما واسه سیبر تقریبا 2 سال تو کف موکت میخوابیدیم، تو یه جای 40 متری طبقه شیشم بدون آسانسور ته غرب تهران، که اصلا یه محله داغونی، حالا الان بهتر شده. به اصطلاح خونه هم که میخواست، اصلا من خونه رو یادم نمیاد چجوری میرفتم خونه، یعنی اونقدر تاکسی، چند تا تاکسی بس سوار میشدم. اونقدر جون کردیم که رسیدیم به اینجا. حالا من اونقدر پولدار نشدم که مثلا چه میدونم شاید یا خیلی های دیگه شده باشه، اندازه خودم تونستم 2 تا پله خودم بندازم بالا. تا قرارم نیست آدم یه شب مثلا میدونیم میلیاردر بشه و مثلا تریلیاردر بشه و اینا. اما مثلا ماهی 1 میلیون در میاری، ماهی 1 میلیون تو بکن 3 میلیون، 3 میلیون که درآوردی 3 میلیون تو بکن 10 میلیون. این سخته. این اگه قرار بود خیلی راحت 1 میلیون بشه 3 میلیون، همون 1 میلیونی الان 3 میلیون شده بوده. اینو چون سخت فکر کردن بهش، همه رو انگشت رو نشون میدن سمت کسی که فکر میکنم بهتره و مثلا داراتره و اینا. میگه واسه هم خیلی راحته قضاوت کردن دیگه، میدونی، چون نشسته روز و شب با تو ببینه تو چی کار کردی. اصلا چیز که اصلا قضاوت اگرم میکنه. آرگومنت تموم باشه خیلی لوزری بیا اینو بگی شما پول داشتین این کارو کردین تو میدونی این. ولی ببین اولا من اتیتودم پویا یه مقداری، من خیلی با خودم هاردم، میدونی، من چپ و راست دارم فقط خودمو نقد. مثلا آدم مهربونی با خودم نیستم، با بقیه هم نیستم لزوما، میدونی نه یعنی. اصلا آدم مهربون نیست. اون گروه تو ریحونم یادم اصلا آدم مهربون نبود. آره و خودم هم خیلی نقد میکنم، میدونی، نمیشه چرا اونجا این کارو کردی، میتونستی این کارو بکنی، میتونستی اون کارو بکنی. نشستم بگم یارو پول داشت چرا به ما نشدی. فقط اینجوری پول برو فیگور اوت کن. پول هم نداری، that's a new game, that's a new challenge. می انگار مثلا این مرحله بعد میری، مثلا میری مرحله بعد. خب این مرحله‌ایه که شما پول نداری، شما یکم کف خواب هستی و بعد از اون دره بری بیرون. Like everything to me is a game, like everything is a game to figure it out. خب و واقعا یه مقداری من توی این قضیه که مثلا حالا ممکنه مثلا یه مقداری هم باید نگاه بکنید دیگه. بابا من میگم کوبی برایانت وسط بازی فینال آکیلیس پاشو پاره کرده، از زمین نیومده بیرون، میدونی، هر کسی بود گریه میکرد و میوردنش بیرون و اینا. خیلی تو لوس بازی و تیتیش مامانی و پول داشتی و من 10,000 تومن تو بیشتر داشتم چون این آخه مثلا اینجوری نبوده که مثلا ما بیلیونر بودیم اونا میلیونر بودن، اونا کف خواب بودن، که داریم در حد اینکه یه سقف بالا سرت بوده و غذا داشتی میخوردی دیگه، میدونی، یعنی یه جوری نیست مثلا ما بچه مایه‌دار ما نبودیم. این مشکلی که هست این که مثلا من بچه مایه‌دار نیستم. من موقعی که اومدم کانادا الان دوباره ترایبو زدم، من ریحونم و مرج شد با چیلیوری، قرار بود برای من پول بفرسته اینوستورم که سهاممو فروخته بودم بابت مرج کانادا، اون بحثای دلار و اتفاقا و اینا میفته میپیچونن. پویا من بدونم، من به قرآن مجید دارم قسم میخورم، من $100 با خودم نیاوردم. $100 100 تا کش من با خودم نیاوردم. من اینجوریم که آقا من میرسم کانادا پولو بزنید تو حساب من دیگه، چون مواردات بانکی هم نداشتم. من اینجوریم که خب شما که میخواین پولو به ما، سرمایه‌گذار یونانی هستن، پولو صاف بزنن تو حساب کانادا دیگه، نه تو ایران بعد من ندونم دوباره بعد پولو چیکار کنم. پول ما مالید، یه روزه پول ما مالید، تموم شد. من خشک رسیدم کانادا، رفتم خونه دوستم خوابیدم. حالا یارو اگه میخواد کامنت بده تو دوست تو کانادا داری دیگه، این اضافه کاری. ولی من واقعا خشک اومدم. ببین من 3 هفته خونه دوستم خوابیدم، هر روز اپلای کردم، جاب گرفتم.
با اولین جابم 2 ماه رفتم حقوقمو همه‌شو دادم، خونمو اجاره کردم، ماهی 1000 چه کاری پیدا کردی؟ اینا هم بگو تو دیگه. آپر کیس به عنوان پروداکت دیزاینر. خب همینو میگم، یعنی واقعا جاب رفت به طرف پیدا کرده. آره من نمیدونم، بعد نداری. خب ببین بعد اصلا جوابش هم اصلا ببین، اصلا من اتیتودم اینه، اگرم نداری به من چرا میگی که شما بچه مایدار بودین؟ به مهرشاد چرا میگی؟ I'm sorry که تو نداری. خب what do you want to do about it؟ میدونی چیکار میخوای بکنی راجبش؟ میخوای قور بزنی بزن like چیکار کنم؟ دنیا فیر نیست، میدونی. منم نداشتم حالا من، ولی اگر من ولی منم اتیتودم اینه که خب I'm sorry من، میدونی چیکار کنم؟ برو یه کاری بکن. و من اتفاقا اتیتود این ناوال رو دوست دارم. ناوال اینجوری که let's get you rich first. هست دیگه، این پادکست هست، من دوست کف خوابم اگه نگاه نمی‌کنم. من همه دارم حرفا رو دارم میزنم، هرچی بلدم دارم میزنم. نمیدونم چرا مثلا باید یکی به من تیکه بندازه بگه تو داشتی رفتی رو این مثلا به مایکروسافت و به بیل گیتس میگی تو پول داشتی رفتی مایکروسافت زدی، تو به ایلان ماسک میگی تو پول داشتی رفتی این کارو کرد. میدونی اصلا زدن همون حرفه داره نشون میده چرا یارو پول نداره. That's why you don't have money. میدونی. دقیقاً. خب این قضاوت راحت دیگه. این واقعا مثلا میمونه که ما آدما تو هر جای زندگیمون یه جاهایی سعی میکنیم به خودمون سخت بگیریم و یه جایی مثلا چیز بکنیم، ولی یه جایی هم راحت‌تر رو انتخاب بکنیم دیگه. مثال میزنم خیلی بی ربطه، ولی من مثلا عادت دارم همیشه تایپ میکنم واسه ملت که مثلا چیزی که میخوام بگم وایس نمیذارم. چرا؟ چون میدونم سرچ میخوام بکنم پدرم در اومده، بعد اصلا یارو وایس میذاره، بعد مثلا این چی گفت اونجا برم دوباره گوش بدم، یه تایمی میگیره. متن میدم معمولا متن جواب میگیرم، حالا بعضی وقتا وایس هم میدم، ولی واقعا وایس راحت تره دیگه. قبول داری؟ یارو وایس میده به من وایس میدم، اصلا فکر نمیکنم بهش، میدونی، چون کمتر میسوزونه، انرژی کمتر میسوزونه. قضاوت هم همینه. یعنی اونجا طرف دوست داره بیاد بشینه جای مثلا من و شما، بگه اوکی مثلا من این زندگی تونستم تشکیل بدم و فلان کنم و اینا، الان کیو مقصر بدونم؟ کی راحت تره؟ کی دم دست تره؟ این یارو انا کاناداست، کاک بر سرت، تو داشتی رفتی کانادا. میدونی اصلا آدم منطقی. ما هم مثلا خیلی وقتا تو زندگیمون میگم، تو حالا این مورد خاص نیست ولی تو هر موردی یه وقتی ناخودآگاه خیلی کار میکنیم دیگه. ما مثلا چه 10% واقعا آخه پول میفهمیم چی؟ چیکار ولی پویا میکنیم. مثلا مگه ما سرمایه مام بابامون گرفتیم؟ یا مثلا ما داریم راجبه فقط این که میگم غذا درست نیست داشتیم دیگه سقف اصلا. بالا سرمون بوده، اونم توی سنی که هنوز اونم تو همون سن قرار نبود. بچه کار که نبوده یارو مثلا 15 سالگی بگن آقا 10 سالگی برو سر کار و اینا. و همون که تو بودی منم بودم، میدونی، همون جایی که هم کلاسی منی تو. آخه من میگم آب داداش هم خودم کلاسی دیگه، میگم اصلا داداش من دیگه. تو همون قش بودی. داداش منم خب دستاوردی نداشته، الانم به اصطلاح خیلی پولی هم نداره. هرچی هم که میگیره از مثلا مام بابام، اونم پول توی درد و پول تو جیبیه. الانم 3 سال از من کوچیک‌تره، یعنی اون الان مثلا باید الان حداقل یه چیزی، حالا نه شبیه سیبب، 1/10 سیبب، مثلا یه کار مثلا ثابتی که مثلا یه حقوق نداشته دیگه. من و داداشم فرقمون چی بوده دیگه؟ اینم همینطوریه. منم که مثلا نه فرزند شهید بودم، نه بابام تو اداره دولتی یعنی پست و مقام دولتی داره، هیچی. مثلا بابای من کارمند یه شرکت خصوصیه، مامانم هم کارمند وزارت بهداشته. واقعا کارمندن آقا، کارمندن، حقوق کارمندی میگیرن. حالا مامانم کارمند دولته، بابام کارمند شرکت خصوصیه که اونا کارمنده، مثلا بگم سهامدار اصلا هیچی. خب من و داداشم نتونست این کار بکنه. حالا دلایل خودشو داشت، دوست نداشت، سختش بود، یا خیلی هم من باهوش‌تره. یعنی مثلا بگم تو بچگی این چیزایی ببینم میگن مثلا هوشت مثلا چه پس فلانی باهوش میشه. من اصلا یه آدمی بودم ساکت میشستم یه گوشه قصه میخوردم، قصه نمیخوردم، یعنی ساکت تو خودم مظلوم بودم، اینطوری بگم بهتره. داداشم دیوار راست میرفت، حالا هر چی میدید مشکل داره وسیله الکترونیکی سریع میرفت درستش میکرد و فلان اینا. یعنی میخوام بگم هوشم واقعا تاثیر نداره. من داداشم هنوز با اینکه مثلا چیزی نیست از خودم باهوش‌تر میدونم. خب توی این انوایرمنت هم بودی، ولی خب از اونم بپرسی مثلا چی شد، میگه مثلا مامان به تو راحت گرفتن. با اینکه مثلا دیدی دیگه فرزند بزرگتر رو مثلا سخت میگیرن. الانم من کلی چیز دارم که بگم اونجا به من خیلی سخت گرفتن، به تو خیلی اصلا کاری نداشتن، من جاده صاف کن بودم. ولی خب راحته. میدونی اولین چیزی که به ذهن آدم میرسه است که بگی اوکی اینم که ما رو اذیت میکنه ناراحت میشیم، اینم به خاطر همینه. میدونی چون
میدونیم که این خیلی کار راحتیه و میدونیم که درست نیست. آره. یعنی طرف اولین دکمه رو زده. اولین دکمه چی بوده؟ سهیل قضاوت کنه. آره حرفت خیلی موافقم، ولی خیلی غم انگیزه، میدونی، یعنی وقت کسی که اون حرفو داره میزنه دیگه داری میگی دوم شده تا ابد، پس برای همین میدونی. حالا الان گفتیم مثلا نه یه جای آدما همون دیگه، شاید یکیشون این پادکست رو ببینه من تو داریم حرف میزنیم بگه بذار ببینم اصلا، بذار یه نفر اینا درست دارن میگن، یعنی یه دقیقه بشینم با خودم فکر کنم، یه اصلا نفرم در بیاد ما ببین من اصلا این حرف، کارمون مثلا یک از رایج دلایلی شه. که الان انرژی دارم همش میگیرم که پادکست رو ادامه بدم به خاطر مسیجایی که من میگیرم. آدم داشتیم از خودکشی خودشو نجات داده به خاطر انرژی که از پادکست گرفته. آدم داشتیم تو شهرستان به هیچی نداشته، بیزنسش رو شروع کرده، دل به دریا زده. خیلی انقدر مثلا من پرایوت مسیجای لاو از ملت میگیرم و عشق از ملت میگیرم، اتفاقا اونی که اونو میزنه خیلی میره، یعنی تو مخ من نمیره، اینجوریام که یعنی تو فقط دارم اینجوریام که آخه میدونی این همه آدم تونستن خودشونو بکشن بیرون به خاطر اینکه فقط پوینت آف ویو پرسپکتیوشون با تو متفاوت بوده. تو توییتر تایم داری اینو مثال برای من میزنی، تو رفتی تو توییتر، تو وقت داری، you have an smartphone، تو you know what Twitter is و هنوزم داری این کارو میکنی. مثلا یوتیوب، مثلا آره خود یوتیوب من با دوستام کلکلم اینجوریم که while you are، موقعی که تو داری فیفا بازی میکنی I'm recording a podcast go figure it out، میدونی. وگرنه جالبش اینه که فیفا هم میبرمش آخه بازی. منم دقیقا به خاطر هم میدونید وقتی که مرشاد گفت سویل دنبال مثلا یه کسی و پروفایل تو میگرده، خب من مرشاد خیلی قبول دارم، میدونی، یعنی اونقدی ازش چیزای خفن و خوب و اصلا یه چیز آدمی که مثلا من یه مرشاد درون دارم میگم، اگه مرشاد الان بود خیلی کم دیدمش، اصلا اینطوری نیست که دوستم باهاشه. مثلا من کلا مجموعاً 4-5 ساعت با این آدم تلفنی یا حالا دیدنی صحبت کردم، نشستم و خواست کردم، ولی اونقدر تو این 4-5 ساعت من تاثیر گذاشته که اصلا میگم واقعا این مرشاد درون پیدا کردم. به من گفتش که مثلا سهیل هست و اینا، همونجا رفتم، مثلا من ندیده بودم این پادکست رو، چون میدونستم بهش چیز اشتباه الکی توصیه نمیکنه، مثلا چیز نمیکنه، رفتم دیدم و مثلا این پادکست رو دقیقاً اونقدر همین حس رو گرفتم ازش. میگم الان اینجا پر کارتونه، خانمم اونجا منتظره که من مثلا پادکستم تموم شه برم مثلا بقیه کار رو کمکش کنم مثلا، ولی و حتی هدفون گرفتم واسش. میخوام بگم خیلی واسم مهمه که این کاری که تو کردی اتفاق بیفته و حالا منم یه مثلا نقش کوچیک اینقدری توش داشته باشم که چون واقعا کیف میکنم میبینم که اگه واقعا بتونه کسی روی چیزی تاثیر داشته باشه و اون زمان رو بتونه بذاره واسش، همیشه میمونه دیگه. ما دبستان بودیم، چی میگفتن دینی، میگفتن که اگه مثلا شما یه کاری کنید که بعد مرگتون مثلا مردم به اون کار نیک مثلا ادامه بدن، این مثلا تو آخرتتون مثلا خیلی واسه، حالا من نه به اون چیز ریلیجیسش، ولی به اینکه این کار پس خوبه دیگه. این از بچگی تو ذهنم بوده که یه کاری بکنی که رو زندگی چند نفر دیگه تاثیر مثبت داشته باشه، بهت بعداً حال میرسه. اینو من خیلی هم عقیده دارم، هم دوستش دارم، واسه همین واقعا خیلی خدایی دمت گرم که نه دم خودتون این گرم. کارو میکنین. و ببین و راجع به مرشاد حرفی هم که داری میزنی، من اتفاقا دیگه انقدر پیکم راجع به آدمای دور و برم. مرشاد هر روز ساعت 6 صبح منو میبره جیم، یعنی مثلا من اینطوری هم که از خواب که پا میشم مرشاد من پایینم بیا پایین، من از خواب نمیتونم بیام بیرون، لباسمو میکشم و همین که یه نفری رو مثل مرشاد میشناسی باعث میشه که فیت بمونی، باعث میشه که صبح زود از خواب پاشی، باعث میشه که حالت خوب باشه، روزت خوب شروع بکنی و کافیه که مثلا بری سمت یه سری آدم دیگه که حالا میخوان 2-3 تا از این قرا بزنن که داش دنیا چرا اینجوریه و این زمین اینطوری و اینطوری و اینا. و واقعا اینا خیلی مهمه، داشتن آدمای خوب خیلی مهمه. و خوبیش هم اینه که الان با این داستان پادکست و اینا ما یه گروه گنده ایم، ما یه خانواده گنده ایم که همه دور میز الان نشستیم داریم با هم دیگه صحبت میکنیم، میدونی. چون من خودم هم توی یوتیوب پارتی از کلی خانواده‌های دیگه هستم، میشینم شبا مثلا من فیلم و نتفلیکس و اینا خیلی اصلا نگاه نمیکنم، میدونی، فقط دارم مثلا پادکست‌های باحالی که گوش دارم میکنم و نمیدونم موضوعایی که خیلی دوست دارم و انقدر چیز من دیدم ملت چجوری بردن،
میدونی چجوری بردی تو خونت وسط طرف نمیدونی چیکار باید بکنی، این همه کار میتونی بکنی، میدونی اینقدر زیاده. مثلا واقعا بریدم و من اکسایتدم راجع به زندگی. یعنی من صبح خواب که پا میشم اینجوریام که خب امروز میخوایم این کارا رو بکنیم و بریم اون پادکست رو گوش کنیم و بریم یه دست بسکت بزنیم، یعنی فقط اکسایتمنت. لایف انقدر جذابه که فقط it's yours to enjoy، میدونی، و دست خودت هم هست و به مودت هم ربط داره راستشو بخوای. یعنی کف خوابی هم میتونی حال کنی، عشق کنی. اصلا من خرج نمیکنم، مثلا دستم تو کیف پولم نمیره، مثلا کارت با خودم نمیبرم بیرون، چون کاری نمیخوایم بکنیم که قرار باشه خرج بکنه. من قرار نیست با غذا و آبجو و اینا خیال مثلا بهم خوش بگذره، میدونی. من همینجوری که دارم راه میرم و به دیوار نگاه میکنم بهم خوش داره میگذره. پویا ما تقریبا 1 ساعت و 20 دقیقه صحبت کردیم، ما اصلا به سیب اپ اصلا حرف نزدیم راجع به سیب اپ. و حالا میدونم که الان خانومت هم منتظره میگه باشه بیا. نه اون من توجیه کردم که یعنی گفتم که من خیلی دوست دارم و اونم خانومم یکی از کارهایی که واقعا خیلی همیشه هوامو داره واقعا اینه که اون چیزایی که من دوست دارم و بهم اجازه میده که خیلی بدون هیچ چیزی راحت انجام بدم. یعنی یه چیز واقعا عالیه که هر کسی شاید نصیبش نشه این شانس، ولی آره میفهمم چی میگی. خب ببین یکم چیز به ما میگی، سیباپ هست هنوز نیست؟ چجوریه؟ تو الان خیلی وقت ازش دوری، یه آپدیت بهمون میدی از استاتوس الان سیباپ؟ اصلا سیباپ چیست و الان چه میکنه؟ طور بهمون یه آیدیا میدی؟ خب سیباپ یه اپ استوره که رو آیفون ها هست، میشه به اصطلاح جای خالی اپ‌های ایرانی رو پر میکنه، جای خالی اپ‌هایی که تو اپ استور نیست رو پر میکنه و یه سری اپلیکیشن باحال هم داره که تو مثلا چیز اضافه تر روش داره، مثلا اسپوتیفای پلاس داره که تو دیگه لازم نیست اشتراک اسپوتیفای بخری، مثلا یه سری ما بهش میگیم آنلاک شده، قفلاش شکسته انگار. مثلا این یه سری مثلا اپلیکیشن ها که هست سابسکریپشنی، یا مثلا سری بازی ها که توش مثلا سخته یه جای گیر میکنی، مثلا ما آنلاکش کردیم جون بی نهایت داریم، مثلا میری تا تاش کیف بازی رو میبری. چجوری؟ یه سری اپلیکیشن یعنی همه جیل بریک تور کرکتور شده است؟ میگم همه مدلی داریم، هم بازی این دزدی نیست مگه؟ بازی داریم که من اتفاقا الان بچه‌ها میگن تو صنعت اینتלקچوال پراپرتی هم من قبلش به اصطلاح کار یه سری مشاوره و حالا کمک میکردم به یوتیوبرهای ایرانی، حالا تا سطح خواننده و اینا که مثلا موزیکاشون رو میدزدیدن و اینا، ما اینجا واسهشون درست میکردیم مشکلشون رو، دادگاه شکایت میکردیم، ما این چیزا میگفتن آقا تو این ور مثلا اینجوری کپی رایت، تو اون ور اونجوری کپی رایت. یعنی پس فکر کنم این کاملا به تو یه آرگومنت دیگه از دوستان توییتری که فقط هیچ کاری نمیکنن و قورشو میزنن، ولی حالا ما گوش میکنیم، ما حالا بزنم ولی اگه یه چیزی از توش باشه ور میداریم راجش بحث میکنیم، اشکال نداره. کاسب تحریم بودیم، یعنی هم ریحون هم خیلی چون اگه سرویس های خارجی تو ایران بودن شاید ورژن ایرانیش استفاده میکردن، چون یکی از دلایل بیشتر وجود استارتاپ ایرانی به خاطر نبود یعنی فقط گیتوی پیمنت بوده قضیه. تو فقط به خاطر اینکه گیتوی پیمنت مثلا نمیتونی کردیت کارت باشی، بیا تومن بگیر از سرویس من استفاده کن. البته میشه همون قضیه اینترپرایز ها. یه وقتی هست ببین کاسب تحریم عدید خیلیه، یعنی کسی که از تحریم پول در بیاره. خب من چند وقت پیش کتابی داشتم میخوندم، گوش میدادم به اسم آیشمن در اورشلیم. خب حالا بس فلسفی میشه خیلی، ولی حالا خلاصه میخوام بگم که کاسب تحریم کاسب تحریم کسی که تحریم کسب و کار داره. خب یه کتابی هست به اسم Art of Sanction که به اصطلاح مشاور اوباما نوشته، ما چجوری کشور رو تحریم کنیم مشتی که پدرشون در بیاد. خب توش میگه که آقا تو تحریم میکنی یه سری جاها رو باز بذار، نه اینکه مشخصا بذار یه سری آدم کارشون رو بکنن، ولی اون جاها رو باز بذار، ولی بقیه جاها رو سفت و سخت ببند، اوفک بولداگ تو بنداز دنبال بقیه، بگو اینا رو گاز نگیر ولی ضایع هم نکن. خب این مثلا میشه گفت برداشت من از این کتاب. کاسب تحریم اون کسایی هن که اونا ولشون کردن، باز گذاشتنشون، کسایی هن که مثلا چون تحریمه میتونه بره یه کاری بکنه که بقیه نمیتونن برن بکنن، یه رانتی داره، یه به اصطلاح کانکشنی داره که نمیتونه بقیه نمیتونن برن انجام بدن، اصلا واسهش میصرفه که بره
کسب تحریم بکنه، میدونی؟ یعنی اصلا اگه جایی هم باشه بگی آقا ما تحریمیم ما اینا، مثلا یه کاری میکنه چه میدونم روی یه چیزی هم مینویسه مرگ بر یه چیزی و مثلا میفرسته هوا که بگی آقا یه کاری کنم یه هیزمی بریزم تو این آتیش تحریم، میدونی؟ اون میشه از دید من اون میشه کاسب تحریم. خب ما یه کاریو میکردیم که همه میتونستم، خدا رو شکر الان مثلا 5 تا سیبپ دیگه هم هست تو بازار. خب یه سیبی برداشتم مثلا، حتی خیلی جالبه، حالا این دوست رقیب گنده همون که مثلا دیگه عموما همه میشناسن سیبچه هست، حالا گنده که میگم نه از بابت مارکت شیر، این که فقط برند اورنسه. این بنده خداها خب خیلی وقت بود بسته بودن، بعد سی تی او ما از ما جدا شد رفت اینا دوباره اومدن بالا، یعنی رفت سی تی او اونا شد و مثلا اومدن بالا. خب اونا هم ما هم مثلا اوکی بودیم، خب اوکی دمتون گرم مارکت زدین و مثلا چی و این هم الان مارکت های دیگه است، طرف با وردپرس هم الان مارکت مثلا آی او اس میزن. خب میدونی پس من اگر الان یه کوچیکتری این قده به هم آپشن بدن که یه کاری کنن که تحریم زیاد شه، هیچ وقت این کارو نمیکنم. خب یعنی منی که اگه میگم بهم کاسب تحریم که میگن آقا اگه تحریم نبود شما این کارو میکنین، میگم نه آقا من اگه دست خودم باشه همین اصلا یه جایی بتونم امضا کنم فردا یه کاری میکنم 1% تحریم کوچیک‌تر بشه یا اصلا قطع بشه. پرابلم سالو کردی، چرا یه پرابلمی که الان داریم رو سالو کردی. پرابلم سالو کردم، هر کسی دیگه میتونست بره این پرابلم کارو ما رو بکنه، سالو میدونی؟ کردی. یعنی ما اپ بازو iOS اندروید، ما اپ iOS اندروید چیکار باید می‌کردیم واقعا، میدونی؟ یکی این مسئله بود که واقعا نه ما کاسب تحریم نبودیم، ما فقط پرابلم سالو کردیم. و واقعا هم میگم دلن من مثلا خیلی جاها حالا تو گفتنش خیلی سخته ها، میدونی؟ یعنی خیلی مسائل من باید تو ذهنم دسته بندی کنم که اینا رو بگم. مثلا میگن آقا یه شماره بذار توی صفحه اپلیکیشن مشاوره مال فلان کار. خب خب من میدونم که این اعمال قدرت، اعمال زور، اعمال فشاره، من این کار رو میگم اوکی ما عقبش میندازیم تا جایی که بتونیم نمیکنیمش. خب مثلا میگن آقا فلان چه میدونم سرور رو میخوایم ببندیم و فلان کار رو میخوایم بکنیم در رابطه با اپل، این مثلا چه جوریه؟ هیچ اتفاقی از سمت ما نمیفته واسه این داستان، میدونی؟ چون که من اگه کاسب تحریم باشم میگم ایول من الان تکنولوژی اینو دارم که یه جوری اپل رو تو ایران ببندم، یعنی دانشی که ما بزرگترین تیم آرندی آیوس ایران رو داریم واقعا بخوام بگم، یعنی اصلا مک او اس آیوس ما یه کاری کردیم چینیا و روسیا نکردن. خب الان آدم داریم اینجا به فلت های iOS به iOS فلت وصل میکنه، توش تو دل سی پی یوش مثلا یه چیزی میکشه این بیرون. سیاوش خب پارتنر من تو ترایب اولین تیمی هن که iOS رو تو دنیا جیل بریک کردن. همین این میخوام بگم که من با این قدرتم، با این دانشم، با این علمم، خب نمیرم چوب بریزم تو هیچ چیز تحریم، چون که با اینکه تحریم یه جاهایی آره به نفعم شده، صادق باشم، آره مثلا اگه اپل تو ایران بود من یه کار دیگه میکردم، شایدم تو اون کار موفق نمیشدم. ولی خب الان اینجا اومدم که همین رو ثابت کنم دیگه، بگم اوکی من اومدم توی یه کشوری آزادی مطلق بوده، همه چیز روال بوده، اومدم جوین یه شرکتی شدم خیلی کوچیک، این شرکت رو باید از صفر برسونم. خیلی هم میگن آقا چرا نمیری شرکت خودتو بزنی؟ میگم مثلا دو سه تا دوستان، یکی از دوستان کلاس مشاوره شغلی واسم گذاشته که آقا تو باید فاندر بشی نه باید کارمند بشی. خب به سنانی میگم آقا من بعد با خودم این کانفیدنس رو داشته باشم که من کاسب تحریم نه تنها نیستم بلکه شانس هم نیاوردم، یه سری ویژگی‌هایی کسب کردم که تونستم یه چیزی از آ برسونم به ب، که آ بزرگتر از ب که ب بزرگتر از آ باشه. و حالا این کارو بازم میتونم بکنم، شکستم میتونم بخورم، دوباره باز میتونم این کارو بکنم. ولی واقعا کاسب تحریم و واسه خیلی هم که موفقیت امثال من و تو مثلا کسای دیگر رو میبینم، بهترین باز دوباره همون گزینه راحت است. آره با کاسب تحریم اگه مثلا چه میدونم آمازون بود که دیجیکالا نمیشد، و اگه مثلا دیجیکالا نمون من اسلک نه میشد، همون قضیه این که اسلک یهو بود بنز تو میرفتم تو خیابون چیز. میبینی میگی اینا دزدن دیگه، قضیه تموم شد، سر و ته آره نه یارو آسونه نه یا میدونی. زحمت کشیده نه کار کرده نه دزده، یارو تموم شد به سریع. یه چیز دیگه هم که خیلی به ما میگن همین مسئله دزدی و ایناست که این واقعا یه خیلی یعنی میگن آقا شما مثلا رفتید کپی رایت و مثلا چی کردین، مثلا اون آی او اس دیولپر مثلا پول در می آورده شما یه کاری کردید پول در نیاره و اینا. اینم خیلی من مثلا میشنوم، خیلی مثلا من یه مقاله هم تو ویرگول نوشتم چون من کپی رایت رو واقعا خوندم، یعنی مثلا برم آزمون اتندی مثلا پتند یا مثلا کپی رایت ادوایزر رو بدم شاید مثلا قبول شم.
در این حد مثلا، چون واسه کار خودم اینجا نیاز داشتم. اینی که واقعا خب این که میگن حرف به قانون و به منطق فلسفه حقوق اشتباهه، یعنی ما این کار نمی‌کنیم. شهریش هم ما زمانی یه بنده خدای خیلی گیر داد که آقا این کار حرومه و نکنین و فلان و اینا، زنگ زدیم 2 تا مرجع تقلیدی که خودش قبول داشت از این راجع به دیدی اپ‌های شما خارجی برای تلفن ایران داره. داری حرف میزنی یا راجع به اپ ایرانی که نمیتونه پول دره؟ اپ خارجی که اصلا فکر کنم مارکت ایران از اولش هم تو حساب نکرده بوده. نداشته، آره نداشته و نداره و فلان و انگار اینا. مثلا ما وینمپ رو اتفاقا خیلی مثلا جالبه. می‌خریدیم اون موقع. ما همه کرک شده استفاده آره. می‌کردیم یا میگن فتوشاپ. که به اصطلاح یارو میگفتش که اصلا حالا اون شرعیه میگفت این غنیمته، یعنی اگه از کسی از شما بگیره اون مثلا کار بدی کرده از لحاظ شرعی، ولی شما خیلی دمتون گرم بازم برید بکنید. خب ولی میخوام بگم که این چیزا وقتی که حس بدی داره خیلی ناراحت میشه. مثلا من واقعا بعضی وقتا من اونقدر عصبانی و ناراحت بودم که نشستم مثلا اون همه مقاله نوشتم در مورد کپی رایت در ایران و فراتر از آن. خب یا آقا اصلا جریان کپی رایت چیه، چرا ما تو ایران کپی رایت نداریم؟ این حرفو اتفاقا میدونی یه سری آدم دیگه هم میزنن اخیراً که الان کار واسه خارج و اینا مد شده، میگن که بابا شما دارین از بدبختی مردم ایران استفاده میکنین. مثلا آدم تو ایران کار میکنه، شما اونور به حقوق دلاری و فلان اینا چیز میکنی. من یکی دو نفر که این بحثو کردم گفتم اوکی سرایدار خونه خودتون کجاییه، ایرانیه یا افغانیه؟ خب اونم همونه دیگه، مثلا اون توی یه لول دیگه. پس این همیشه آدماتون گردن دنبال راحت ترین سوراخ که آقا این مثلا حس بعدی که جوابش مثلا سر یه آمساری چی دیگه میتونم دارن. میکنم، هر چی بخوام بهت گیر بدن اینه جوابش. مثلا آره. توجیه من نمیبینم، نیازی به توجیه نیست اصلا. حالا یکم هم در مورد سیباب بگم، من به اصطلاح داستان کوچیکی رو بگم. خب ما مثلا 4-5 نفری بودیم که از تو اینستاگرام با هم آشنا شدیم. اینستاگرام اون موقع فقط یه جایی بود که میشد بری عکس بذاری و فیلتر بذاری رو عکس، یعنی خیلی شبکه اجتماعی به اون صورت نشده بود. و مثلا من اون موقع یه پیج داشتم اسمش ایران اپل بود. من تو مغازه iOS یعنی اپل استور کار میکردم. اپل استور ورژن ایرانیزه شده، یعنی یه فروشگاهی که عموما بیشتر آیفون میفروشه. فرقش با موبایل فروشی جای دیگه اینه که فیزیکی. بیشتر آیفون میفروشه. آره فروشگاه فیزیکی، مثلا مغازه میده اپل فروشی انگار. تو اونجا کار میکردم. بعد مثلا پولامو جمع کردم رفتم با یه کس دیگه که میخواست مغازه بزنه ولی کار بلد نبود شریک شدم، مثلا یه مغازه دیگه نزدیک خونمون زدیم. بعد من باز اونجا پولامو جمع کردم یکم، با چند نفر که تو اینستاگرام بودن گفتیم که آقا مثلا این سیبچه الان اومده چجوری داره این کارو میکنه. رفتیم خودمون گشتیم و اینا، گفتیم آقا مثلا ما بخوایم این کارو بکنیم اون موقع 100 میلیون پول میخواستیم، مثلا حساب کتاب که میکردم واسه خودم. خلاص پولامون رو ریختیم رو هم، شد 7 میلیون تومان. با 7 میلیون بعدا میشد اون موقع یه پراید خرید. نه نمیشد یه پراید خیلی خسته ای میشد خرید در این تصادفی. بعد دادیم اینو، مثلا اون موقع هم بعد سرور و اینا می‌خریدیم و یه سری کار داشت اینا. ما مثلا یکی رو پیدا کردیم، اینا سرور قاچاقی از دبی برامون آورد. مثلا سرور اینجا بود 20 میلیون تومان، ما مثلا با همه چیز شد 7 میلیون تومان مثلا. خلاصه سرورمون رو آوردیم و مثلا مجوز انترپرایزمون رو گرفتیم از یکی از آشناهامون و اینا. اونم مثلا آشنامون هم اونجا یه شرکتی داشت خارج، گفتیم آقا نمیدونست چی بشه، گفتیم آقا تو بیا این فرم رو پر کن دست درد نکنه. به جای اینکه مثلا بریم یه شرکتی بزنیم مثلا چی کنیم، دادیم به یکی آشنامون بنده خدا فکر می‌کنه اپل آیدی داره ثبت میکنه. بعد رفت واسه مجوز انترپرایز گرفت. بعد خلاصه اونو انداختیم رو اون سرور و جور شد و یکی از بچه‌ها هم خیلی تو کار آرندی اپل و این چیزا بود. این شد که سیبپ اولین ورژنش رو دادیم بیرون و چون همه اینستاگرامی بودیم کلا iOS اینستاگرام دست ما بود، یعنی هر کی تو اینستاگرام اپل داشت یکی از پیجای ما رو داشت. اصلا سیبپ هم اسم یکی از پیجای یا اینستاگرامی ما بود. اون موقع ما یه سرویس داشتیم SMS بود، اپ که مجانی میشد به مردم SMS میدادیم که آقا این اپ مجانی شد. این پس چرا من تا مثلا حالا مردم میرفتن نداشتم؟ دانلود. من هیچ وقت، من که همیشه آیفونی بودم، با آیفون شروع کردم، ایرانم بودم، هیچ وقت احساس نیاز، من هیچ وقت سیب اپ و سیب چه و این اپایی که اینجوری بودن رو نداشتم و اپا رو هم داشتم. حالا یا دارم فکر میکنم اون موقع اپای خیلی اوکیه. نه اتفاقا خیلی اوکیه، میدونی چون که ما هر کاری کنیم یه آلترناتیویم. خب آلترناتیو گرونی هم هستیم. مثلا من اینو بحث رو خیلی وقت پیش با این آقای شکوری هم داشتم، بچه آپارات.
میگفتش که شما چرا مجانی نمیکنین، مثلا چرا چیز نمیکنین، حالا با اینکه هر یوزر برای ما خرج دلاری داره و فلان اینا، ما کارش ندارم. میگو بدید مثلا چیز کنیم. میگم ما آلترناتیو، ما این سبک بیزینسمون چون بوتسترپ بوده خیلی کارمونم کند پیش رفته ها، میدونی، یا مثلا نمودار یوزر رو نگاه کنی اینجوری نشده هیچ سابسکریپشن، وقت. شما این سایت های رفته قدیم مثلا کرک شده این بالا. که الانم پول سابسکریپشن میگیرن میگن استفاده کن، مثلا دقیقا مثل این زیپی شیر و اینا ولی پولی شده، یعنی اکسس به زیپی شیر داره پولیه دقیقا الان مثلا. دقیقا. فقط مثلا ما حال میدیم به کاربر، کانتنت خوب میذاریم. الان مثلا پیج اینستاگراممون مثلا یه چیز خیلی، من اینجا هم پیج اینستاگراممون نشون میدم، با اینکه نمیفهمن توش چی میگن، میگن عجب پیجی، مثلا کانتنت خوب دست مردم میدیم. پشتیبانی اصلا تو استورای کلا ایرانی، حالا چه اصلا زمانی که ما پشتیبانی تلفنی شروع کردیم، کافه بازار هم پشتیبانی تلفنی نداشت. پشتیبانی خوب میدیم، خدمات خوب میدیم. من با این آقای خسروانی یه بار رفتم ماشینمو بذارم اونجا تعمیر بشه، موقع که ایران بودم، گفتش که آقا تو ایران به مردم حال بدی، با احترام بذاری بهشون، خدمات خوب بدی، خدمات پس از فروش خوب بدی، همیشه مشتریتن. واسه همینم که از کلاهبردارا همیشه مثلا اخلاق خوبی دارن، مثلا وقتی میری دفترشون و اینا مثلا چی هن. من میگم روش کلاهبردارا هست، ولی ما خواهی بیزینس هم بکنیم به مردم حال بده، خدمات خوب بده، کیفیت خوب بده. میدونی ما هم همیشه مثلا شده خیلی وقتا خودمون هیچی حقوق نگرفتیم از شرکت اون اولا، و مثلا همه رو دادیم بیرو پشتیبانی بیا، تلفن خریدیم مثلا واسهشون، یا مثلا دادیم به برنامه نویس، یا مثلا محتوای خوب شده مثلا حقوق نگیریم، اپ پولی بریم بخریم بذاریم تو سیب. یعنی این اتفاق هم مثلا تا حالا چند بار افتاد. همین کارم هست که رو همین روال هم هست که خب مثلا همیشه تو بازار یکی بودیم و همیشه نگاه ها به ما بوده و اینا، و به ازای تونستیم کار رو اینجوری در بیاریم که خدمات رو خوب بدیم. خودمونم خیلی مثلا دیپ کردیم رو آرندی که آقا بیزینسمون روی حوله تکنولوژی میچرخه که اپل دستش اونور قضیهش اپله. اپل هم بزرگترین شرکت دنیاست، گرونترین شرکت دنیاست. حالا تو چند سال پیش که آرامکو بیاد پردرآمدترین شرکت دنیا بود. خب اونور قضیه همچین شرکتیه، هیچ جوره ما نمیتونیم نامه بزنیم بهش، نمیتونیم مثلا پارتنرشیپ به هیچ، نه. هر کاری میکنیم مهندسی معکوسه. ما این بیزینس رو اون موقع شناختیم، هر کاری هم کردیم رو مهندسی معکوس بود و هر چیم که امروز داریم هم از همونه. یعنی میگم الان ما اگه سیوپ و حالا به خاطر بحث حالا اخلاقیش و اینا ما خیلی خارج از کشور منتشرش نکردیم، شاید هم یه زمانی بکنیم ولی فعلا با خودمون کنار نیومدیم که خارج از کشور منتشرش اطرافیان کنیم. چی؟ فقط ایران انقدر در و داغونه که واقعا اکسس به اپستور راحت نیست؟ مثلا اپای بانک و اینا رو میدونم خب سخته مثلا، ولی کشورهای دور و برمون چی؟ ببین نه واقعا مشکل که ندارم، ولی اون کشورهای دور و بر بازار تو اپای همون هکی و اینا خیلی داغه. میدونی، یعنی مثلا این کاری که میکنن چیه، یه بیزینسی که من همین الان فردا بزنم اد رونیوش روزی 1000 یورو به بالاست. خب اینه که ادو مثلا یک اپی رو کرک کنم، به اصطلاح مثلا یه سری فیچر رو توش یا بردارم یا بذارم یا هر چی، روش تبلیغ بذارم بدم بالا، بدم حاجی تو این واقعا ولی سیفه، یعنی یه مثلا اسم. این که میگن مثلا برای کلی ملور و اینا، مثلا برای کسی که رفته سایت زده اپ رو کرک کرده، برای یه دو تا اسکریپت چیزی اون تو کرده، این خب هست یا فقط در حد همین تبلیغ و مبلیغ و ایناست؟ چون اینو دارم میدونم، بخاطر من خودم اپ ببین کرک شده دارم رو تو کامپیوترم. میدونم رو کامپیوتر فرق میکنه با موبایل. این تو iOS همه چی سند باکسه. یعنی اوکی من بترکونم همه چی رو، مثلا همه چی رو ردیف کنم و اینا، دیوار اون اپه نمیتونم بیام بیرون، نمیتونم برم تو فوتوز تو، مگه اینکه خودت بهم دسترسی بدی. یه سری هم میگن آقا پرایوت ای پی آی داره و اینا، پرایوت ای پی آی هم داره خب، ولی پرایوت ای چیزی نیست که مثلا من بیام استفاده کنم بدون یه کاری مثلا دسترسی داشته باشم. باز این محدود میشه به خود اون اپلیکیشنه. یعنی هر کاری من میکنم تو دایره اون اپلیکیشن است. یعنی مثلا میتونم چه میدونم بیت کوین ماین کنم توش. خب میتونم مثلا نمیدونم نمیکنیم ما اینا، میگم احتمالش هست. میتونم مثلا چه میدونم تو اینستاگرام، اگه شما مثلا اینستاگرام هکی دانلود کنی، مثلا که تو یک قابلیت بدون تکست اینستاگرام رو بتونی کپی کنی، مثلا اون کامنتاشو اینا رو، این فیچر رو واسط باز میکنه. از اون طرف دلش بخواد مثلا میگه یه پیج رو فالو کنی بدون اینکه خودت مثلا بدونی، API کال کنی یه پیج رو فالو کنی. این اینجوریه، مالوراشون این شکلیه. ببین الان مثلا بیزینس مالور هم بیزینس بزرگیه ها، اینطوری میگم که مثلا
چیز الان زوم اینفو رو که مهم. میشناسی مثلا، اسمش شنیدی تمام تو بیزنس انترپرایز خیلی همه با زوم اینفو کار میکنن. این مثلا یه چیزی داره به اسم سرچ ایندنت که این مثلا هر کی تو دنیا هر چی سرچ کنه پر کمپانی میدونه چیه. بعد خب این معلوم نیست از کجا میگیره دیگه، با گوگل که پارتنرشیپ نداره که همچین دیتایش بده، قطعا مالوره دیگه میدونی. ولی هیچ کی نمیاد بگه، بهش افتخار نمیکنه. چند وقت پیش شرکتی خرید که باز همه میگفتم شرکت مالور میفروشه به مثلا چیزا. ولی میخوام بگم که اصلا هدف این ویروس ها این نیستش که مثلا دستگاه شما رو خراب کنه. اگه هم مثلا ویروسی باشه هدفش هدف تجاری پول در آوردنه. مثلا اگه من یه اینستاگرام هکی درست میکنم، میخوام چیکار کنم؟ میخوام بیام پیج بدم، مثلا پیج شما فالو کنه پیج رو، بعد پستاشو هاید کنم اون وقت که مثلا پیج فالوور رو برم بفروشم، یا مثلا میخوام از دستگاه شما به عنوان پراکسی استفاده کنم بفروشمش به این شرکت ها که اسکریپ کار میکنن. دیگه نداره که، میدونی یارو نمیخواد مثلا بزنه سیبی تو بسوزونه که. اصلا میخوام بگم که اینم بده ها، نه. اینم خوب نیست. مثلا دارم میگم الان دارم من بیزینسش رو نگاه کردم که میگم، ولی به اصطلاح چیز بدیه و هیچ کس هم نباید این کارو بکنه. ولی میخوام بگم اونقدر ترسناک نیست. یعنی ما آلردی الان مثلا کروم اکستنشن استفاده میکنیم، آره آره. آلردی الان مثلا یه مالوری داریم این روی کامپیوترمون. ساسپندره بود، تپ ساسپندره مثل که داشت یه کارایی میکرد، خیلی هم خیلی هم آره اکستنشن آره معروفی بود. ولی پس چون میگم دیگه مثلا ما خودمونم، البته یه آرگومنتی هم همیشه بوده، یعنی مثلا من فکر میکنم شخصا که مثلا ادوبی که از اون موقع فتوشاپ 3 و 4 بود، چند بود، خیلی قدیمی اومده بود که ما استفاده میکردیم و اینا، خب سافر گرونی بود و اگرم قرار بود گرون بمونه هیچکی اصلا باشه یاد نمیگرفت استفاده بکنه که بخواد مارکت گنده بشه، که بخواد بشه مثلا اینداستری استاندارد. یعنی یکی از آرگومنت ها این بود که اینا قصد خودشون یه قابلیت این که یعنی انقدرم، یعنی حتما یه انقدرم نمیشه راحت باشه بتونی راحت کرکشو باز بکنی و بعد بذاریش برای دانلود و اینا، و اینا جلوشو میگرفتن. ولی اینا بعدشون نمیاد که همین یوزرایی مثل من و نمیدونم امثال من که بچه‌اند دارن با عکس‌ها ور میرن و اینا، سافر و فتوشاپ و اینا رو یاد بگیرن، موقعی که میرن توی شرکت کار میکنن، شرکته ولی مجبور این لایسنس رو بخره. آره دقیقا، چون ریسک داره دیگه واسش. آره و این مارکت رو از دست میده. اونطوری مارکت به خاطر پول بودنش مارکت رو از دست دقیقا میده. دقیقا دقیقا همینطوره. این بعد حالا بحثمون سر چی بود؟ سر مالور رو کلا نمیدونم بحثی که الان سی بپ حالا کجا هست و نه سیبب چیه؟ ببین الان میگفتی از سیبب دوری، خب من دور نیستم واقعا. یعنی مثلا مثل مرشاد و مهدی که مثلا میگردونن آلردی الان پوزیشنن تو روزنامه رسمی، من مدیر عاملم تو سیبب. ولی سیبب داره کارش رو خوب انجام میده. این که حالا ابزار همه گفتن دیگه، هفته که نمیزنم، خیلی از قسمتاش ریموت داره انجام میشه. منم از هلند خیلی از کارشو دارم انجام میدم و حالا داریم تو این فرآیندی هستیم که یکی از آنبورد بکنیم که بتونه کارهای بیشتری رو از من بگیره و من بتونم دیگه رو روزنامه رسمی هم دیگه مدیر عامل نباشم. ولی یه بیزینسی که داره پیش میره جلو. ما هدفمون هم واسه گسترشش اینه که بریم وارد بیزینس های جدیدتری بشیم نسبت به خود سی و یعنی مثلا این اپ پرچس بزنیم، بعد نتورک بزنیم، با هدف اینکه بتونیم تو بازارهای خارجی هم تو سه کارهای دیگه، حالا نه صرفا این اینفرجمنت کپی رایتش، مثلا این اپ پرچس همون استیکی بفروشیم بدیم مثلا مثل استرایپ، مثلا ملت بتونن رو اپاشون استفاده کنن، از این جنس کار. و یه سری تکنولوژی داریم اینجوری دیولپ میکنیم. یه سری کار مثلا بی تو سی تور کوچولویی هم تو شرکت، حالا به واسطه اینکه مثلا ما یه رونیوی داریم انجام میدیم که همش متمرکز رو بازار خارجی دیگه. مثلا چه میدونم یه اپ بزنید تو شاپیفای مثلا، میدونید مثلا اینستاگرام رو وصل کنه به شاپیفای. از اینجور کارهای بی تو سی کوچولو در حد مزه کردن بازارهای مختلف. یعنی کنجکاوی هنوز تو اونجاها داره میلوله و به اصطلاح نشون دهند خودش نشون میده. و خب تو این کلا تو زمانی که ما سیبپ از صفر تا اینجایی که هست الان رسوندیمش، سه تا چیز خیلی یاد گرفتیم و به دست آوردیم. یعنی بگم مثلا پویای قبل از سیبپ و پویای بعد از سیبپ با هم چه تفاوتی دارن، این مسیره به من چی داد و چی ازم گرفت. اولیش اینه که چیا بهم داد، اینه که بهم یه شبکه خیلی گنده ای از آدما داد. می‌دونیم که الان مثلا چه تو ایران چه تو خارج از ایران
خیلی از کسایی که هستن مثلا باهاشون ارتباط نزدیک دارن به واسطه سیبپ. حالا ممکن اصلا طرف هم دانشگاهیم باشه ولی به واسطه سیبپ با هم نزدیکتر شدیم مثلا، با حال میکنه با هم اینطوری بگم. یکیش خب پول بود، خب یه درآمد خیلی خوبی بهم داد، و اینکه سومیش هم اینه که فهمیدم که problem solution validation یعنی چی؟ یعنی که یه مشکلی رو پیدا کنی، بری سعی کنی ولیدیتش کنی، بعد بری یه راه حل دمو مثلا MVP طوری بدی، ببینی چه شکلی میشه و تغییرش بدی تا برسه به چیز. اینو من تو سیوب یاد گرفتم و اینجا الان دارم ازش استفاده میکنم، یعنی به عنوان هر روزمه که پرابلم رو در بیاری، بعد سعی کنی پرابلم رو ولیدیت کنی، زنگ بزنیم کسی که پرابلم رو داره، یه تندینگی بیاری بالا بهش نشون بده بگی اینه اون، یا مثلا یه تمپلیتی بهش نشون بده بگی الان اینه اون چیزی که میخوای، و بعدش مثلا بهش بتونی بفروشی. و چی ازم گرفت؟ خب من دانشگاه درس میخوندم امیرکبیر، آیتی میخوندم، ازم گرفت و مجبور شدم بیام از دانشگاه بیرون. به واسطه همین خب حالا تونستم بعدا سربازیمو بخرم، خیلی بد نشد. و خب یه چیزی که ازم گرفت این بود که حس میکنم حس خوشحال بودن ازم گرفت. یعنی اونقدری که ما مثلا واسه سیبپ سختی کشیدیم، حالا زندگی الان هم همینطوری، یعنی من اون روی کرد و هنوز دارم، حس میکنم دیگه مثلا چیز خوشحال نیستم. مثلا خیلی سخت میتونه مثلا یه چیزی خوشحالم کنه به جز زندگی مشترک ها. یعنی برمیگردم پرسونال لول، یعنی من پویا مثلا ولم کنی تو یه جایی، مثلا میشینم یه گوشه مثلا خیلی مظلوم، دوباره برمیگردم به، ولی مثلا قبلا اینطوری بودم که به قول تو مثلا میرفتیم فوتبال و بسکتبال و بچه ها همش بیرون بودیم و خیلی با دوستان میتونستم خوش بگذرونم. یه چیزی که ازم گرفت این روحیه شادابی که داشتم ازم گرفت. الان میشینم یه جا فکر میکنم، میشینم یه جا همه شروع میکنم خب این مشکلش چیه الان، این مثلا الان این یارو که داره رد میشه چجوری پول بگیرم، میدونی دیگه. بعد تفریحم هم گرون شده، مثلا من الان یکم میخوام خوشحال شم باید مثلا یه دونه تلویزیون پلی استیشن بخرم تو خیلی خوش، مثلا یک نه خیلی یه کوچولو، مثلا باید برم مثلا یه دونه مثلا مرسدس بنز بگیرم یه کوچولو بیشتر خوشحال شم، میدونی. یا چون مثلا من جوونی که میگم مثلا 24 سالگی شروع کردم، من مثلا 29 سالمه، باز میگم 71 هم هستم راستی من، اگه آره تو خیلی کوچولوتری. یکی اما تا من 66 اینا شش. بودی من هم تو اون پادکست. باعث شد که مثلا من تو این مدت این سالا، چون خیلی کار سختی بود، نتونستم اونقدری که خیلی شاید میتونن خوش بگذرون، میدونی، یا جوونی کنم به اصطلاح. بچه ها میگن تو کار نشستنکیت خیلی خوبه، مثلا میشینی مثلا کارو در میاری. واقعا مثلا همین پشت لپتاپ نشسته بودم، یه کاری داشتم میکردم، حالا چه سیبپ بود چه VPN یه زمانی میفروختم خیلی وقت پیش، مثلا اینجور کار. واسه همین حس میکنم که اینا رو بهم داد ولی اینا رو ازم گرفت، یعنی یه ترید آفی بود که الانم برگردم به اون موقع باز دوباره همین کارو تجربه میکنم و شخصی یعنی من داری پویا خوشحالم بدینه، ازش. منم همین احساسو میکردم. منم توی ایران سر ریحون خیلی باحال بود، با هم داشتیم کار میکردیم، برو بیا بزن تو سر این بزن تو سر اون، همه دورم جمع بودیم. بعد اومدم اینجا داغون سرخورده، کرونا شد، تو خونه کار، تنهایی، همه دیگه سیرکل و اینا. ولی این نیز بگذرد، برمیگردی آجی. و من عاشق این کوتم که خداوند اگرم باعث شده که یه سری چیزایی که میخواستی بهش نرسیدی به خاطر اینکه استحقاق بهترینا رو داریم. من خیلی خوشحالم ریحونم نشد و این الان ترایبو نداشتم، اینا بعد نشسته بودم اونجا الان 2 تا 4 تا می‌کردیم ببینیم کی داره غذا میفروشه و اینا. اصلا بحث هم سر توی پادکست قبلی که بقیه کم پریدن و مثلا اینا میگن شما لوزرین و اینا، اینجوریام که تو نشستی توی مارکت خیلی کوچولو داری تیله بازی میکنی، فکر میکنی موفقی. و خیلی خوشحالم که اون چیزی که میخواستم نشد و الان توی یه بازی دیگه هستم، وگرنه این بازی گنده رو از دست داده بودم. الان همینم به من میگن یعنی مثلا من داشتم با یکی از این سرمایه‌گذاران این شرکتایی که به اصطلاح باشون صحبت میکردیم، این مدیر عامل شرکتمون خیلی منو هایپ میکنه، میگه این پویا مثلا فلان اونجوری اینجوری، و مثلا قبلش من دارم خودم معرفی میکنم میگم آره مثلا من
مثلا سی پی یو هم نه، مثلا اینجوری میگم من مثلا handle some parts of the product. اوکی؟ بعد میگه نه این هامبله و مثلا فلان میکنه و اینا. ولی آرگیو اونا هم دقیقا همین بود، میگن که شما نشستید رفتی تو ایران یه بازار خیلی مثلا کوچولو و فلانی، حالا کوچولو که میگم یعنی حال خشکی، شاید هم خیلی کوچولو نباشه به نسبت بعضی بازار، یه کاری کردی و مثلا گرفته و اینا. ولی اینجا رقابت، اینجا مثلا به اصطلاح اسکیلیبیلیتی مثلا فرق میکنه. بعد تازه تو خودتو انداختی توی جایی که مثلا چه میدونم هیچ سنسی نسبت به مارکتش نداری و اینا، اینجا چی کاره ای؟ میدونی؟ الان مثلا دارم تو مرحله اینم که خود به خودم و مثلا به کسایی که دارم میکنم میگم که اوکی مثلا من این ایمپکت رو میتونم داشته باشم، میتونم این از اینجا برسم به اینجا مثلا با این چیزایی که بلدم. به تو دوستان میگم بهش میگم آندینایبل ایمپکت، یعنی اونقدر منو دینای کردن ایمپکتمو که این تو مال آندینایبل ایمپکت میگردم واسش. نه آره میفهم چه دقیقا چی میگی و میگم برای همه صادق هم هست، توش هم تنها نیستی و دنیا هم استیج دیگه. اون یه 3-4 سال اونجوریه، 3-4 سال دیگه اینجوریه، 3-4 سال دیگه اونجوریه، هی هم بالتر میشه ولی بالا پایین داره. ولی چون من این روش رو رفتم، یه دوره حالت خوبه، یه دوره حالت بده، بعد انقدر این پترن رو میبینی حالت خوبه حالت بده، حالت خوبه حالت بده، بعد یاد میگیری که خب چجوری آپتیمایز کنم برای همیشه حال خوب. میدونی یعنی مثلا من آپتیمایز کردم برای حال خوب جیم رو. ببین دیگه مثلا من معنای دیسیپلین الان دارم میفهمم. من جیم نمیرم به خاطر اینکه حواسم به زندگیم هست و بعد برم و بعد ورزش کنم. جیم نرم حالم بده و اگه روزمو خوب شروع نکنم حالم بده، میدونی؟ پس باید این کارو بکنم، مجبورم این کارو بکنم. یعنی اونی که مثلا میگه مثلا تو خوشحالت میری جیم، تو نمیری، که تو هم باید بری. انگار مثلا من زورم، من دارم مجبورم برم که حالم خوب باشه. دقیقاً. پویا 1 ساعت و 50 دقیقه با هم صحبت کردیم و طولانی ترین نشدم هنوز. نمیدونم 2 ساعته داشتم یا نه، ولی دوست دارم که بازم باید گپ بزنم چون هنوز داستانای سیب اپ و اتفاقای افتاد و نمیدونم اپستور و اتفاقایی که برای ریحون افتاد و نمیدونم تو اون بازه زمانی که انداختن اون بیرون و یه سری داستانای این تیپی داشتیم و حتما میخوام دوباره باید صحبت بکنم. ولی بذاریمش برای یه جلسه دیگه و اتفاقا دوست دارم چند تا بچهای دیگرم بیارم مثلا این مقداری راجع به این یه حالت تو زوم کال تور بریم، یه مقداری این بحثا رو بیشتر انجام بدیم. و اینکه خیلی حال کردم با صحبت کردم دیگه، یعنی واقعا حال کردم، واقعا 2 ساعت حال کردم. منم همینطور، منم این قرمز شدم اینا که حال میکنم این شکلی. عالی پویا دمت گرم، خیلی حال کردم باهات صحبت کردم. دوباره با هم صحبت میکنیم حتما. صدام خوب بود؟ عالی بود به نظرم. امیدوارم که حالا تهش هم خوب دراد. منم پسش بدم. من دیگه اینو پازش میکنم.